دوران کودکی تو به خاطر میاری که با بهت و حیرت تمام به زندگی نگاه میکردی؟ زندگی شگفت‌آور و مهیج بود و جزئی ترین مسئله تو رو کاملا ذوق زده میکرد. تو مجذوب شبنم یخزده روی چمن، بال زدن پروانه تو آسمون یا هر نوع برگ و سنگ عجیب و غریب روی زمین می شدی. وقتی دندون شیریت می افتاد سراپا ذوق و شوق بودی، چون به این مفهوم بود که دندون دائمی به جای اون در میاد. تا لحظه تحویل سال و رسیدن نوروز به شمارش معکوس مشغول بودی تا هدیه‌هات رو بگیری. حیوانای خونگی به شکل آدم بودن برات، اسباب بازی‌ها شخصیت داشتن، رویاهات به حقیقت میپیوستن و تو میتونستی ستاره ها رو لمس کنی. قلب تو پر از شادمانی بود، قوه تخیلت هیچ حد و حدودی نمیشناخت و تو بر این باور بودی که زندگی شگفت‌آوره. خیلی از ما انسان‌ها در ایام کودکی این احساس خوشایند رو داشتیم که همه چیز خوبه، که هر روز وعده های هیجان انگیزی به ما میده و اینکه هیچ چیزی نمیتونه مانع لذت بردن ما از همه موارد خارق العاده بشه. اما همه ما در طول رشدمون به نحوی سرخورده میشیم و اون شگفتی هایی که در ایام کودکی اونها رو باور داشتیم کم رنگ و محو میشن. به همین دلیله که ما به عنوان بزرگسال دوست داریم دور و بر بچه ها بپلکیم تا بتونیم اون حال و هوایی که تو اون ایام داشتیم هرچند برای یه زمان کوتاه احساس کنیم. میخوام با تأکید به تو بگم اون شگفتی هایی که زمانی باور داشتی واقعیت داره و سرخوردگی بزرگسالان از درک زندگیه که غیر واقعیه. زندگی واقعی معجزه است و به اندازه وجود خودت حقیقت داره. در واقع زندگی میتونه به مراتب شگرفتر از اون باشه که در دوران کودکی تصورش رو حتی میکردی و همچنین میتونه مهیجتر، بهت برانگیزتر و الهام بخشتر از اون چه که قبلا میدیدی باشه. وقتی تو بدونی معجزه چطور باید وارد زندگیت بشه و تو چطور باید اونو وارد زندگیت کنی، رویاهات به حقیقت میپیونده. بعد از اینکه چطور از باور به معجزه زندگی دست کشیدی، ما تو مبهوت خواهی شد. تو هرگز سر در نخواهی آورد که چطور دقیقاً همه چیز دست به دست هم داده تا رویاهات به حقیقت بپیونده، چون معجزه در حوزه نامرئی عملی میشه و این شورانگیزترین بخش قضیه است. حاضری دوباره با معجزه مواجه بشی؟ آماده ای تا مثل دوران کودکی هر روزت سرشار از بهت و شگفتی بشه؟ پس برای معجزه آماده باش. هر کس مال و ثروتی دارد به او ثروت بیشتری داده می شود و او از وفور نعمت بهره مند خواهد شد. هر کس که مال و منالی نداشته باشد حتی آنچه هم که دارد از او پس گرفته خواهد شد. اعتراف کن که وقتی این عبارت رو میخونی یا میشنوی ناعادلانه به نظر میرسه. انگار مفهوم عبارت اینه که ثروتمندان روز به روز ثروتمندتر و فقرا هر روز فقیرتر میشن. اما در این عبارت معمایی هست که باید حل بشه، رازی که باید برملا بشه و وقتی متوجه مفهوم اون بشی درهای دنیایی تازه به روی تو باز خواهد شد. جواب این معمای رمزگونه که قرنهاست به ذهن کسی نیومده در یک کلمه پنهانه: شکرگزاری. پس اون عبارت این چنین میشه: هر کس که شکر نعمت کند مواهب بیشتری به او داده می شود و وفور نعمت بیشتری خواهد داشت و کسی که ناشکر باشد هرچند نعمتی هم داشته باشد آن نعمت از او گرفته خواهد شد. بله دوستان من، شکر نعمت نعمتت افزون کند. هر دین و آیینی که داشته باشی شکر نعمت میتونه زندگیت رو تغییر بده و ناشکری هم متاسفانه میتونه از اون ور زندگیت رو تغییر بده، یعنی ببرتت به قهقرا. این قانون کائناته. شکرگزاری در کل زندگیت که تحت سلطه قانون کائنات تأثیر میذاره، طبق قانون جذب که بر تمام انرژی های کائنات ما مسلطه، از تشکیل اتم گرفته تا حرکت سیارات، هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. به دلیل همین قانون جذبه که سلول های هر موجود زنده و همچنین اجزای هر شیئی به هم متصلن. در زندگی تو هم قانون جذب در افکار و احساساتت تأثیر میذاره، چون اونها هم انرژی هستن. بنابراین هر فکر یا احساسی که داشته باشی همون رو به سوی خودت جذب میکنی. کافیه فقط از ذهنت بگذره که از شغلم خوشم نمیاد، بعد کافی
پول ندارم، نمیتونم همسر دلخواهمو پیدا کنم، نمیتونم صورت حسابامو بپردازم، گمان میکنم در فلان کار و فلان زمینه افت کردم، اون قدر منو نمیدونه، با پدر و مادرم سر سازگاری ندارم، بچم وبال گردنم شده، زندگیم نابسامانه، یا زندگی زناشوییم دچار بحران شده. مطمئن باش همین اندیشه های کوچولو میزان بیشتری از همین مدل تجارب رو به زندگیت میاره و خودت جذبش میکنی. اما اگر در مورد مسائلی فکر کنی که بابت اونها شکرگزار هستی، مثل عاشق شغلم هستم، خانوادم بسیار از من حمایت میکنن، بهترین تعطیلاتو داشتم، امروز حال و هوام عالیه، در طول زندگیم این بیشترین برگشت مالی به زندگیم بوده، یا اردوی آخر هفته بی‌نظیری رو با پسرم سپری کردم، و اون وقت از ته دل احساس شکرگزاری کنی، قانون جذب میگه به طور حتم میزان بیشتری از اونها رو در زندگیت جذب میکنی. به همون صورتی که آهن جذب آهن رو با میشه، شکرگزاری تو هم مغناطیسه و هرچه بیشتر شاکر باشی وفور نعمت بیشتری رو جذب میکنی. این قانون کائناته. قطعا این ضرب المثل ها رو شنیدین که میگه هرچه کنی به خود کنی گر همه نیک و بد کنی، یا هرچی که بکاری همونو درو میکنی، یا از هر دستی بدی از همون دست میگیری. همه این ضرب المثل ها قانون مشابهی رو شرح میدن و در این حال اصل و قانون کائنات رو که دانشمند بزرگ اسحاق نیوتن کشف کرد توصیف میکنه. اکتشافات علمی نیوتن شامل قوانین حرکت در کائنات میشه که یکی از اونها اینه هر عملی همیشه واکنشی همانند و متضاد داره. وقتی مسئله شکرگزاری رو در مورد قانون نیوتن اعمال کنی به این صورت بیان میشه: هر گونه شکرگزاری همیشه باعث واکنش متضاد و دریافت نعمته و چیزی که دریافت میکنی همیشه با میزان شکرگزاریت برابر خواهد بود. یعنی هر عمل شکرگزاری جریان دریافت رو تعیین میکنه. هر قدر احساس شاکر بودنت خالصتر و عمیقتر باشه قطعاً بیشترم دریافت میکنی. حالا قانون شکرگزاری چی هست؟ با بازگشت به گذشته‌های دور، به هزاران هزار سال پیش و مراجعه به اولین یادداشت‌های نوع بشر، می‌بینیم که در مورد قدرت شکرگزاری موعظه و به اون عمل می‌شده و از همون موقع در طی قرون در سرتاسر قاره‌ها دست به دست گشته و در تمدن‌ها و فرهنگ‌ها یکی بعد از دیگری نفوذ کرده. هسته اصلی تمام مذاهب بزرگی مثل اسلام و مسیحیت شکرگزاریه. در تمامی ادیان و مذاهب و آیین‌ها شکرگزاری یکی از قوانین اصلیه. از بومیای استرالیا گرفته تا قبایل ماسای و زولو در آفریقا، از قبایل سرخپوستی نواهو، شونی و چروکی گرفته تا اهالی تاهیتی، اسکیموها و نژاد ماوری در زلاند نو. شکرگزاری در همه اینها منشأ ذاتی ترین سنت هاست. دیکسامی رهبر سرخپوستان شونی میگه که صبح که از خواب بیدار میشی خدا رو بابت روشنی صبح، زندگی و قدرتت شکر کن. خدا رو بابت خورد و خوراکت و لذت زنده بودنت شکر کن. اگر هیچ دلیلی برای شکرگزاریت نمیبینی، عیب و ایراد از درون خودته. خلاصه که تاریخ پر از چهره‌های معروفیه که شکرگزاری رو حرفه اصلی خودشون قرار دادن و پیشرفتشون باعث شد در رده بزرگترین افرادی که تا به حال زندگی کردن قرار بگیرن. انسان‌های بزرگی همچون گاندی، مادر ترزا، مارتین لوتر کینگ، لئوناردو داوینچی، افلاطون، شکسپیر، ایزوپ، بلیک، امرسون، دیکنز، پروست، دکارت، نیوتن، انیشتین و بسیاری از افراد دیگه. اکتشافات علمی آلبرت انیشتین دیدگاه ما رو در مورد کائنات متحول کرده. هنگامی که درباره پیشرفت تاریخیش از اون سوال شد، انیشتین فقط در مورد تشکر از دیگران حرف زد. یکی از بزرگترین متفکران تاریخ بشر در یک روز بیش از 100 مرتبه از سایر مردم بابت اقداماتی که انجام داده بودند تشکر می‌کرد. واقعاً جای تعجبه که بسیاری از راز و رمزهای زندگی برای آلبرت انیشتین آشکار شده. تعجبی هم نداره که اینجوری آلبرت انیشتین بزرگترین اکتشافات علمی تاریخ رو انجام داده. او در تمام عمرش هر روز خدا رو شکر می‌کرد و در عوض انواع و اقسام نعمات الهی رو دریافت می‌کرد.
یا وقتی از اسحاق نیوتن پرسیدن چطور به اکتشافات علمی نائل شد، اون گفت دلیلش شکر نعمتهای الهی بوده. نیوتن که از اون به عنوان بزرگترین دانشمند تأثیرگذار در زندگی نوع بشر یاد میشه، ممنون و قدردان زنان و مردانی هم که قبل از اون زندگی میکردن بود. دانشمندان، فیلسوفان، مخترعان، کاشفان و پیامبران که شکرگزاری رو عادت خودشون قرار داده بودن، از نتایجش بهره‌مند شدن و بیشترشون از قدرت اصلی اون باخبر بودن. با این حال امروزه هنوز قدرت شکرگزاری برای بیشتر مردم ناشناخته است، چرا که باید اون رو به کار ببری تا اعجاز شکرگزاری رو تو زندگیت ببینی. مهم نیست که شما کی هستی، کجایی یا در چه شرایطی به سر میبری. در هر حالتی که باشی، اعجاز شکرگزاری کل زندگیتو دگرگون میکنه. شکرگزاری میتونه به گونه‌ای معجزه‌آسا روابط تو رو پرمعنا و مسرت بخش کنه، صرف نظر از اینکه حالا اون روابط در چه حال و وضعی قرار داره. شکرگزاری به شکلی معجزه‌آسا میتونه تو رو اونقدر ثروتمند کنه که برای هر کاری که دلت میخواد بکنی پول داشته باشی. این کار تندرستی تو رو هم افزایش میده و بیشتر از اون چه قبلا بودی شادی برات ایجاد میکنه. شکرگزاری با بکارگیری اعجازش به حرفت، کارت، شغلت، درآمدت رونق میبخشه. میزان موفقیتت رو افزایش میده و شغل رویاییت یا هر کاری رو که دلت میخواد انجام بدی برات به ارمغان میاره. در واقع میتونی هر چی که دلت میخواد باشی، انجام بدی یا داشته باشی و همه این موارد به خاطر قدرت اعجاز آفرین شکرگزاری در زندگیت اتفاق میفته. به محض به کارگیری شکرگزاری متوجه میشی که چرا موارد به خصوصی در زندگیت با مشکل روبرو شده و چرا جای چیزای به خصوصی در زندگیت خالیه. زمانی که تو شکرگزاری رو عادت زندگیت قرار میدی، هر روز صبح که از خواب بیدار میشی، از اینکه زنده هستی هیجان زده میشی، احساس میکنی کاملا عاشق زندگی شدی. همه چیز بی دردسر و آسون به نظر میرسه. نسبت به قبل احساس سبکبالی و شادی بیشتری خواهی کرد. زمانی که چالش ها و گرفتاری ها و دردسرهای زندگی از راه برسن، میدونی چطور از پس اونها بر بیای و از اونها درس بگیری. هر روزت خیره کننده خواهد بود. هر روزت حتی بیشتر از زمانی که کودک بودی سرشار از شگفتی خواهد بود. بله، زندگی شگفت‌انگیزه. همین حالا میتونی صادقانه بگی که چقدر تو زندگیت از شکرگزاری استفاده کردی. اصلاً استفاده کردی یا نه؟ کافیه صرفاً به عرصه های مهم زندگیت یه نظری بندازی. پول، تندرستی، شادی، شغل، خونه و روابطت. عرصه هایی از زندگیت که پر از وفور نعمت و فوق‌العاده است، جاییه که تو شکرگزاری کردی و در نتیجه اون اعجاز رو دیدی. و تمام قسمت هایی از زندگیت که در اونها وفور نعمت وجود نداره و فوق‌العاده نیست، به دلیل فقدان شکرگزاریه. یه حقیقت ساده است. وقتی تو شاکر نباشی، نمیتونی در عوض میزان بیشتری دریافت کنی. تو مانع تداوم معجزه در زندگیت شدی. وقتی شاکر نباشی، جریان سلامت بیشتر، روابط بهتر، شادی و پول بیشتر و پیشرفت حرفه‌ای، شغلی یا تجاریت رو متوقف کردی. برای دریافت باید اهدا کنی. این قانونه. شکرگزاری یعنی تشکر از خدا و بدون اون خودت رو از اعجاز و دریافت اون چه در زندگیت میخوای محروم میکنی. و حرف آخر این که ناشکری یعنی وقتی خدا رو شکر نکنیم و قدر اون چرا که دریافت میکنیم و میگیریم ندونیم. وقتی ما قدردان نباشیم یعنی ناخواسته خودمون رو محروم میکنیم. گفتم قانون جذب بیان میکنه که هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. اگر ما قدر چیزی رو ندونیم از اون محروم میشیم. یادت باشه هر کسی که شاکر نباشه هر چی هم که داشته باشه از اون پس گرفته میشه. افسانه ها و داستان های کهن بیان میکنه که هر کسی برای وقوع معجزه اول باید کلمه ای رو بگه. به بار آوردن معجزه از شکرگزاری هم به همین صورت مقدور میشه و اول باید این عبارت اعجازآمیز رو بگی: متشکرم، سپاسگزارم. متشکرم یا سپاسگزارم پلیه بین جایی که اکنون هستی تا محل زندگی رویاییت. دستورالعمل معجزه آساشم اینه:
1. عمدن عبارت معجزه‌آسای سپاسگزارم یا متشکرم رو به ذهن بیار و اونو ادا کن. 2. هر قدر عمدن در مورد عبارت معجزه‌آسای متشکرم یا سپاسگزارم فکر کنی و اون رو بر زبان بیاری، بیشتر شکرگزاری رو احساس میکنی. و 3. هرچی بیشتر به عمد درباره شکرگزاری فکر کنی و اون رو به زبون بیاری، وفور نعمت بیشتری دریافت میکنی. شکرگزاری در واقع احساسه. در نتیجه هدف نهایی در کاربرد شکرگزاری یعنی احساس آگاهانه تا جایی که میتونی. از اونجا که احساس تو قدرت و نفوذ داره، اعجاز رو در زندگیت تشدید میکنه. قانون نیوتن دو جانبه است. هرچی بدی به همون اندازه دریافت میکنی. این یعنی اگر تو احساس شکرگزاری رو در وجودت افزایش بدی، نتایجی که زندگی تو فرا میگیره مساویه با احساسات تو. هر قدر احساسات تو واقعی تر باشه، هرچه خالص تر شاکر باشی، زندگیت هم سریعتر متحول میشه. وقتی پی ببری که شکرگزاری چقدر به تمرین کمی نیاز داره و وارد کردن شکرگزاری به زندگی روزانت چقدر راحت و ساده است، و البته وقتی نتایج معجزه آساش رو با چشمای خودت ببینی، هرگز دلت نمیخواد به زندگی قبلیت برگردی. اگر تو شکرگزاری رو به اندازه کمی به کار ببری، زندگیت هم به میزان و اندازه ناچیزی متحول میشه. اگر هر روز به میزان زیادی شکرگزاری کنی، زندگیت هم به گونه‌ای فوق‌العاده متحول میشه، اونقدر که حتی به سختی میتونی تصورش کنی. تو این دوره 28 روزه تمرین 28 تا تمرین عالی وجود داره و این تمرین ها مخصوصاً طوری تنظیم شده تا تو یاد بگیری چطور از قدرت معجزه آسای شکرگزاری به منظور متحول کردن سلامت، پول، شغل و روابط خودت استفاده کنی و به جزئی ترین خواسته ها و بزرگترین آرزوهات برسی. همچنین یاد میگیری که چطور شکرگزاری رو به منظور از بین بردن مشکلات و متحول کردن هر نوع وضعیت خراب و منفی تو زندگیت به کار ببری. مطمئن باش هنگام دانستن و رسیدن به این دانش و آگاهی متحول کننده زندگی، خودت مسحور و مجذوب میشی، اما بدون تمرین اون چیزی که یاد میگیری، این دانش از دستت در میره و فرصتی رو که به راحتی برای متحول کردن زندگیت جذب کرده بودی از دست میدی. برای اینکه مطمئن بشی همچین بلایی سرت نمیاد، لازمه دوره 28 روزه شکرگزاری رو تمرین کنی تا تک تک سلول ها و ضمیر ناخودآگاهت از اون اشباع بشن. در این صورته که زندگیت تا آخر عمر متحول خواهد شد. تمرین ها طوری تنظیم شده که در مدت 28 روز متوالی تکمیل میشه. این کار زمینه رو فراهم میکنه تا به شکرگزاری و شیوه جدید زندگیت عادت کنی. تمرین شکرگزاری با تلاشی متمرکز در روزهای متوالی ضمانت میکنه که تو شاهد رخداد سریع معجزه در زندگیت باشی. تو هر تمرین شگفت‌انگیز آموزه های فراوان و پر رمز و رازی وجود داره که به روش‌های عالی آگاهی تو توسعه میده. تو هر تمرینی تو بیشتر و بیشتر در مورد چگونگی عمل کرد تو زندگیت یاد میگیری و میفهمی که دستیابی به زندگی رویاییت چقدر راحته. تو 12 تمرین اول از قدرت شگفت شکرگزاری بابت هر چیزی که اکنون داری و هر چی که در گذشته دریافت کردی استفاده میکنی، چون تا وقتی برای چیزی که داری و اون چی که تا حالا دریافت کردی شاکر نباشی، معجزه‌ای رخ نمیده و نعمات بیشتری هم دریافت نخواهی کرد. این 12 تمرین اول بیدرنگ حال و هوای معجزه شکرگزاری رو برات فراهم میکنه. در 10 تا تمرین بعدی از قدرت اعجازآفرین شکرگزاری برای خواسته ها، رویاها و هر چی که میخوای استفاده میکنی. از این 10 تمرینه که تو میتونی به رویاهات تحقق ببخشی و به چشمت ببینی که شرایط زندگیت به گونه‌ای معجزه آسا داره دگرگون میشه. 6 تمرین آخر تو رو به مرحله کاملا جدیدی وارد میکنه که در اونجا تک تک سلولهای جسم و ذهنت رو سرشار از شکرگزاری میکنی. تو چگونگی استفاده از قدرت اعجازآفرین شکرگزاری رو به منظور کمک به دیگران، از بین
بردن مشکلات و بهبود هر نوع وضعیت منفی و خراب یا موقعیتایی که در عمرت ممکنه با اونها مواجه بشی یاد میگیری. مجبور نیستی برای شکرگزاری برنامه روزانت رو تغییر بدی، چون هر کدوم از این تمرینات مخصوص طوری طراحی و تنظیم شدن که مناسب زندگی روزانت باشن. فرقی نمیکنه روزای کاری باشه یا تعطیل آخر هفته، تعطیلات یا ایامی که در مرخصی به سر میبری. شکرگزاری قابل حمله. هر جا بری میتونی اونو با خودت ببری و بعد به هر جا که بری معجزه برات رخ میده. اگر یه روز فرصت شکرگزاری رو از دست دادی، به احتمال زیاد تاثیرگذاری کاری که انجام دادی و از دست میدی. برای اطمینان از کاهش نیافتن قدرت شکرگزاری، اگر یک روز رو از دست دادی، 3 روز به عقب برگرد و دوباره تمرین رو از همون جایی که 3 روز پیش بودی شروع کن. بعضی از تمرین ها برای صبح و تعدادی از اونها هم برای سرتاسر روز تنظیم شده. پس هر صبح اولین کار انجام تمرین روزانه است. لازمه بعضی از تمرینات در شب قبل خونده بشه، چون به محض اینکه بیدار بشی شروع میشن. بهت میگم که چه موقع این کارو بکنی. شاید هم دلت بخواد تمرین روز بعد رو هر شب قبل از خواب بخونی. اشکالی نداره. فقط اگر خواستی این کارو بکنی، حواست باشه که زمانی که صبح میشه دوباره متن تمرین رو بخونی. اگر تمایل نداشتی تمرینات معجزه‌آسای 28 روزه رو به طور متوالی دنبال کنی، میتونی به روش‌های دیگه هم اونها رو به کار ببری. مثلا میتونی یکی از تمرینات معجزه‌آسا رو متناسب با وضعیت مهمی که الان در زندگیت داری انتخاب کنی. اون وضعیتی که دلت میخواد متحولش کنی یا بهبود ببخشیش. بعد اون تمرین رو 3 روز پشت سر هم یا هر روز به مدت 1 هفته انجام بده. یا حتی میتونی یه تمرین رو 1 هفته یا 2 تمرین رو در 1 هفته انجام بدی. تنها تفاوت این کار اینه که مدت زمان بیشتری طول میکشه تا شاهد یه سری تحولات کلی در زندگیت باشی. و اما بعد از اینکه این 28 روز تموم شد، اون موقع براتون میگم که حالا بعدش باید چی کار کنی. اما اینو باید یادتون باشه که رویاهای شما بسیار مهمن. باید ببینید که رویاهاتون چی هن. بسیاری از تمرینات طوری تنظیم شدن که به تو برای رسیدن به رویاهات کمک کنن. بنابراین لازمه در مورد اون چه میخوای شفاف باشی. ابتدا باید یه جا بشینی و فهرستی از تمام هر آن چه که میخوای در زندگیت داشته باشی تهیه کنی و اونها رو بنویسی. حالا میتونی در کامپیوتر بنویسی، میتونی یه جای دیگه بنویسی یا حتی میتونی در گوشیت ذخیره کنی. این موارد باید در مورد جزئیات هر چی که میخوای تو زندگیت بشی، هر چی که میخوای انجام بدی یا داشته باشی باشه. مثل روابط، حرفه و کار و شغلت، امور مالی زندگیت، تندرستی و هر زمینه‌ای که تو زندگی برات مهمه. در مورد اینا باید فکر کنی. دوست من، باید در مورد خواستهات رو راست و شفاف باشی، اما یادت باشه وظیفه تو اینه که صرفا فهرستی از خواستهات تهیه کنی، نه اینکه در مورد چگونگی دستیابی به اونها فکر کنی. چگونگی انجام این کار مال زمانیه که شکرگزاری اعجازش رو به کار میبره. اگر یه شغل بهتر یا یه شغل رویایی که برای خودت داری رو میخوای، پس در مورد اینکه دلت میخواد چه شغلی باشه فکر کن و مواردی رو که برات مهمن در نظرت بیار. مثل نوع کاری که میخوای انجام بدی، چگونگی حال و هوایی که میخوای تو شغلت داشته باشی، نوع شرکت یا جایی که دلت میخواد اونجا کار کنی، نوع افرادی که دلت میخواد با اونا کار کنی یا همکارشون بشی، ساعت و محل کارت و میزان حقوق دریافتی یا حتی میزان درآمدی که میخوای در ماه داشته باشی. هنگام فکر کردن و یادداشت کردن تمام جزئیات در مورد اون چه که دلت میخواد در اون شغل داشته باشی، لطفاً شفاف و رو راست باش. اگه برای تحصیلات فرزندت پول میخوای، اگر دلت میخواد مسافرت کنی، اگر میخوای همسر تمام عیاری داشته باشی، اگر دلت میخواد روابط خیلی خوبی با آدمهای دیگه داشته باشی، اگه دلت میخواد در مورد خاصی پیشرفت کنی و به طور کل هر چیز و هر کاری که دلت میخواد انجام بدی، برای تمام چیزهایی که میخوای رو راست باش با خودت و فهرستی تهیه کن که واضح، روشن و شفاف باشه و اونها رو بنویس و آماده کن. به شدت تأکید میکنم که باید برای تداوم و حفظ فهرست امیدها و آرزوهات در تمام طول عمر وقت صرف کنی، زمان بذاری،
همینجوری ننویسیشون. موارد جزئی و مهم و هر چی رو که در این لحظه، این ماه یا امسال میخوای یادداشت کن. اگر مورد دیگه‌ای هم به ذهنت رسید اون رو هم به فهرست خودت اضافه کن و به هر کدوم از آرزوهات که رسیدی اونو خط بزن. یه راه ساده دیگه هم اینه که برای تهیه فهرست خواسته هات اونها رو به چند دسته تقسیم کنی. مثلا تندرستی و جسم، حرفه و کار، پول و درآمد، روابط، خواسته های شخصی و مادیات، و بعد به هر بخشی اضافه کن که چی میخوای. جزئیات رو بنویس. وقتی در مورد خواسته هات شفاف باشی، در واقع انگار داری مسیر مشخصی به سمت هر آنچه که دلت میخواد قدرت اعجازآمیز شکرگزاری برای تو متحول کنه ایجاد و دنبال میکنی و تو آماده‌ای که مهیج ترین و پرشورترین ماجرای عمرت رو آغاز کنی. حالا ببینیم که روز نخست شکرگزاری رو باید چی کار کنیم. حتما از همه شنیدی که میگن خدا رو بابت نعمات زندگیت شکر کن. وقتی به اون چه که بابت اون شاکر هستی توجه کنی، دقیقاً همین کار رو میکنی. اما شاید تا به حال متوجه نبودی که در نظر آوردن مواهب الهی یکی از قدرتمندترین تمریناتیه که میتونی در عمرت انجام بدی و همین مسئله به گونه‌ای معجزه آسا کل زندگی تو متحول میکنه. وقتی از بابت نعماتی که داری خدا رو شکر کنی، هر قدر هم که ناچیز باشن اونها، خودت متوجه میشی که همین چیزهای کوچیک فوراً زیاد میشن. اگر در مورد پولی که داری خدا رو شکر کنی، هر قدر هم که کم، به چشم میبینی که پولت به گونه‌ای معجزه آسا زیاد میشه. اگر در مورد یه رابطه شاکر باشی، هر قدر هم که چنگی به دلت نزنه، میبینی که چه شکل شگفت‌انگیزی پیدا میکنه. اگر در مورد شغلی که داری بنده شاکری باشی، حتی اگر شغل رویاییت هم نباشه، اوضاع کم کم تغییر میکنه به طوری که تو از شغلت بیشتر لذت میبری و ناگهان سر و کله انواع فرصتهای شغلی برات پیدا میشه. البته عکس قضیه هم هست که وقتی ما مواهب خودمون رو در نظر نگیریم و خدا رو شکر نکنیم، ناخواسته در دام برشمردن موارد منفی میافتیم. وقتی ما در مورد اونچه نداریم حرف بزنیم، در اصل موارد منفی رو مورد توجه قرار دادیم. زمانی که ما از دیگران انتقاد یا خرده‌گیری کنیم یا در مورد ترافیک، انتظار کشیدن تو صف، تأخیر، مسائل دولتی، نداشتن پول کافی و بدی هوا گله کنیم، موارد منفی رو مد نظر قرار دادیم. وقتی ما بر روی موارد منفی تمرکز کنیم، همونا هم زیاد میشن. اما از همه مهمتر، با در نظر آوردن هر مورد منفی، مواهب الهی موجود بر سر راهمون رو خودمون کنار زدیم. من خودم هر دو راهو امتحان کردم، مد نظر قرار دادن داشته ها و البته نداشته ها. میتونم بهتون اطمینان بدم که مد نظر قرار دادن برکات الهی تنها راه سرازیر شدن نعمت به زندگیتونه. حالا به عنوان اولین کار در صبح یا هر ساعتی که روزت رو آغاز میکنی، نعمات الهیت رو در نظر بیار. میتونی فهرست نعماتت رو بنویسی یا اونها رو در کامپیوتر، لپتاپ یا گوشی تایپ کنی، یا با استفاده از یه دفترچه یادداشت روزانه که دیروز براتون گفتم، تمام موارد قابل شکرگزاری رو در یک جا نگه داری. پس برای روز یکشنبه یه فهرست ساده از 10 مورد قابل شکرگزاری زندگیت تهیه کن و اونها رو یادداشت کن. میگن وقتی انیشتین تشکر میکرد، درباره چون و چرای شاکر بودنش میاندیشید. تو هم وقتی دلیل شکرگزاریت رو در مورد چیزی به خصوص، فردی ویژه یا وضعیتی خاص مد نظر قرار بدی، حال و هوای شکرگزاری رو بسیار بیشتر، عمیق‌تر و بهتر احساس میکنی. یادت که هست اعجاز شکرگزاری طبق میزان احساسات تو اتفاق میفته و روی میده. بنابراین با هر موردی در فهرست خودت بنویس که چرا از این بابت شکرگزار هستی. لطفاً خوب توجه کنید که چطور باید بنویسید. چند تا مثال براتون میگم. واقعا خدا رو از بابت صدای خوبی که دارم شکر میکنم، چون با این صدا گویندگی میکنم، میتونم برنامه‌های مختلف اجرا کنم، میتونم برنامه بسازم و به دیگران کمک کنم و میتونم درآمد داشته باشم. من از بابت داشتن مادری مهربان خوشحال و شاکرم، چون مادر من همیشه حامی من بوده و من عشقم رو از مادرم میگیرم.
من واقعا خدا رو از صمیم قلب بابت به دست آوردن ثروت‌ها و پول‌های فراوانی که در زندگی کسب کردم شکر میکنم، چون با این پول‌ها میتونم خونه بخرم، ماشین بخرم، زندگیمو بچرخونم، موارد مورد نیاز زندگیمو تهیه کنم، لباس بخرم و هر کاری که نیاز به پول داره رو با اینها انجام بدم. آخرین مثالم بزنم براتون. من واقعاً برای داشتن پاهای قوی که دارم خدا رو شکر میکنم، چون با پاهام راه میرم، مسیرهای مختلف رو پیاده روی میکنم، میتونم با پاهام بدوم و ورزش کنم، میتونم با این پاهای قوی که دارم کوهنوردی کنم و از کوهنوردیم لذت ببرم. اما وقتی نوشتن فهرست 10 نعمت خودت رو تموم کردی، برگرد و تک تک اونها رو هم در ذهنت و هم با صدای بلند بخون. زمانی که به آخر هر نعمتی رسیدی، یعنی اون جمله تموم شد، عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت، یا اونجوری که من میگم پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس رو 3 مرتبه بگو و تا جایی که ممکنه حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. برای اینکه بهت کمک بشه تا حال و هوای شکرگزاری رو بیشتر حس کنی، میتونی در مورد خدا، کائنات، نعمات الهی، زندگی، خود برتر یا هر چیزی که به ذهنت رسید شکر کنی. وقتی شکرگزاری رو به سمت چیزی یا کسی جهت بدی، حتی بیشتر اون رو احساس میکنی و شکرگزاریت قدرت بیشتری پیدا میکنه و حتی اعجاز بیشتری به وجود میاره. شما میتونی یه نمادی رو به عنوان شکرگزاری انتخاب کنی. مثلا بنده یه تسبیح دارم که همیشه همراهمه و با اون شکرگزاری ما انجام میدم. تمرین مد نظر قرار دادن مواهب الهی به منظور دگرگونی و تحول زندگیت به قدری ساده و قدرتمنده که دلم میخواد 10 نعمت دیگر رو هم روزانه به مدت 27 روز دیگه، یعنی از فردای اولین روز، به فهرستت اضافه کنی. من خودم صبح به صبح این کار رو انجام میدم، یعنی صبح که از خواب بیدار میشم اول 10 نعمتی که به ذهنم میاد رو مینویسم و بابت شکرگزاری میکنم. شاید خیال کنید که هر روز پیدا کردن 10 مورد قابل شکرگزاری خیلی کار سختیه، اما هرچی بیشتر در این مورد فکر کنی بیشتر پی میبری که چقدر نعمت قابل شکرگزاری داری و متاسفانه تا به حال بهشون اهمیت نمیدادی و نمیدیدیشون. کافیه یه مقدار با دقت به زندگی توجه کنی و ببینی که تا به حال چه نعمتایی دریافت کردی و دریافت‌های روزانه این نعمات همچنان هم ادامه داره. واقعا خیلی چیزا هست که تو باید بابت اونها شاکر باشی. مطمئن باش تو میتونی از بابت خونه، خانواده، دوستان، شغلت و هر چیز دیگه‌ای شاکر باشی. میتونی خدا رو به خاطر وجود خورشید، آبی که داری مینوشی، غذایی که داری میخوری، هوایی که داری تنفس میکنی و بدون هیچ کدوم از اینهایی که گفتم زنده نبودی شکر کنی. تو میتونی خدا رو بابت درختان، حیوانات، اقیانوس‌ها و دریاها، پرندگان، گلها، گیاهان، آسمان آبی، ستارگان، ماه و سیاره زیبا و الی آخر، بابت همه اینها میتونی شکر کنی. میتونی بابت حواس 5گانت شاکر باشی، چشمایی که با اونا میبینی، گوشایی که با اون میشنوی، دهان و زبانی که با اون مزه ها رو میچشی، بینیت که با اون بو میکنی و پوستت که با اون احساس میکنی. میتونی بابت پاهایی که با اونا راه میری، دستایی که تقریبا برای هر کاری از اونا استفاده میکنی، صدایی که با اون ابراز وجود و با دیگران ارتباط برقرار میکنی. بابت همه اینا میتونی شکرگزار باشی. تو میتونی خدا رو از بابت دستگاه ایمنی شگفت‌انگیز بدنت که تو رو سالم نگه می‌داره و تمام اندام‌هات که جسم تو رو حفظ می‌کنن تا بتونی زنده بمونی شکر کنی. اما در مورد شکوه و جلال ذهنت که فناوری هیچ کامپیوتری در دنیا به پای اون نمیرسه چطور؟ آیا نباید بابت اون از همه بیشتر شاکر بود؟ فهرستی از مواردی که زمینه‌های مهمی رو برای تو یادآوری و خاطر نشان میکنه که میتونی در اونها به دنبال مواهب زندگیت بگردی و خدا رو از بابت اونها شاکر باشی برات میگم. شما خودت هم میتونی هر موقع که خواستی موارد دیگه‌ای رو هم بسته به اهمیتشون به فهرستت اضافه کنی. مهمترین های این فهرست اینها هستن. آروم میگم که اگر خواستین یادداشت کنید به راحتی این اتفاق بیفته. تندرستی و جسم، شغل و موفقیت، پول،
روابط، امیال، شادی، عشق، زندگی، طبیعت مثل سیاره زمین، هوا، آب و خورشید، کالاهای مادی و خدمات، موارد انتخابی خودت. لازمه که حتما زمانی که داری شکرگزاری انجام میدی بابت تمام مواهب و نعمات زندگیت حس خوبی داشته باشی، احساس کنی شکرگزاری رو، حس کنی که چقدر شاکر هستی. اونجوری میتونی خوشحالتر و شادتر باشی و تحول در زندگیت رو به سرعت بالاتری رقم بزنی. قطعاً براتون اتفاق افتاده روزی که شاد هستین خیلی لذت بخشه، اما روزی که ناشاد هستین، حالتون خوب نیست، متاسفانه اون روز براتون خیلی بد میگذره. پس سعی کنید که همیشه در شکرگزاری حالتون خوب باشه، احساستون خوب باشه، با احساس و وجودتون این کار رو انجام بدین. 28 روز با شکرگزاری، روز دوم. خب در آغاز انجام این تمرینات لازم روزهای زیادی بگذره تا شکرگزاری عادت شما بشه. هر چیزی که به شما یادآوری کنه خدا رو شکر کنی کمکت میکنه که با شکرگزاری زندگیت رو ارزشمند کنی و این تمرین معجزه‌آسا هم درست درباره همینه. برای اینکه همیشه به یاد داشته باشی باید شکرگزاری کنی، یه یادداشت به قصد یادآوری برای خودت بنویس و اونو در دسترس بذار تا همیشه با دیدن اون به یاد بیاری که باید خدا رو شکر کنی. یه مدت که بگذره این کار برات به صورت عادت در میاد و به طور خودکار هر جا و تحت هر شرایطی شکرگزاری میکنی. تو برنامه پیشم عرض کردم من یه تسبیح دارم که این نمادیه برای من در جهت شکرگزاری. اما وقتی یادداشت مورد نظری که گفتم رو نوشتی اونو کنار تخت خوابت بذار، یعنی جایی که وقتی میخوای بخوابی حتما اونو ببینی. اگر لازم بود حتی یه جایی برای گذاشتن این یادداشت خالی کن تا وقتی که میخوای به بستر خوابت بری به راحتی اونو ببینی. میتونین اگر از ساعت شماعت دار و ساعت زنگدار برای بیدار شدن صبح ها استفاده میکنید اونو کنار ساعت قرار بدین. یادت باشه که برای فردا شب یعنی دوشنبه روز دوم شکرگزاری قبل از این که بخوابی یادداشت شکرگزاریت رو بردار و اونو کف دستت بذار. بعد چند ساعتی به عقب برگرد به اول اون روز صبح و راجع به اتفاقات خوبی که در طول روز برات افتاده فکر کن و ببین بهترین اتفاقی که برات افتاده و تو از بابت اون شاکر هستی چی بوده. به طب ما در طول روز کلی اتفاقات خوب برامون میفته دیگه. میتونیم متوجه بشیم کدوم برامون اهمیت بیشتری داشته. میتونه تماس یه دوست عزیز باشه، میتونه یه پولی باشه که دستمون رسیده، میتونه خرید یه چیزی باشه. فرقی نمیکنه که این مورد چیه. بهترین مورد اون روز رو از اول صبح تا زمان شکرگزاری آخر شب تو ذهنت بیار و بعد عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت رو برای این بهترین رخ داده اون روز بگو و یادداشت و سر جاش بذار، یعنی کنار تخت خوابت. همین. یادت باشه هر شب تا 26 روز آینده تمرین شکرگزاری رو انجام بده. یعنی قبل از اینکه بخوابی روز خودت رو، کل موارد روزت رو از صبح تا شب مرور کن و بهترین رویداد و رخداد و اتفاق اون روز رو در حالی که یادداشت شگفت‌انگیز رو در مشتت گرفتی در نظرت بیار و برای اون تا جایی که میتونی شکرگزار باش. احساس کن شکرگزاری رو و بگو پروردگارا سپاس یا خدایا شکرت. استفاده از یادداشت خیلی ساده به نظر میرسه، اما از این طریق متوجه میشی کم کم اتفاقات بی‌نظیری در زندگیت میفته. وقتی تو در لابلای موارد بسیار خوب به دنبال بهترین مورد بگردی که در طول روز برات رخ داده، در حین جستجو و تعیین بهترین ها در اصل به بسیاری از چیزهایی که برای اونها هم شاکر هستی توجه میکنی. همچنین اطمینان حاصل میکنی که هر شب با شکرگزاری میخوابی و هر روز با شکرگزاری بیدار میشی. یادت باشه در روز دوم هم باید 10 تا نعمت بنویسی و بابت اون شاکر باشی. یا
همونایی که دیروزم مثالشو براتون گفتم چطور باید نوشته بشه. این دو تمرین، یعنی در نظر آوردن نعمات الهی و یادداشت شکرگزاری، تضمینیه بر این که تو روز خودت رو با شکرگزاری شروع کنی و با شکرگزاری تموم کنی و حتما این دو مورد تا آخرین روز شکرگزاری باید همراه تو باشه و همینطور ادامهشون بدی. در واقع این تمرینا به قدری قدرتمندن که هر دوشون با هم در عرض چند ماه زندگیت رو دگرگون و متحول میکنن. اما این دوره طوری تنظیم شده که از طریق تمرینات فراوانی و وفور نعمت زندگیت به سرعت متحول بشه. از اونجا که شکرگزاری مثل آهنربا عمل میکنه و موارد بیشتری رو که بابتشون شاکر هستی به سمت جذب میکنه، تداوم 28 روزه شکرگزاری نیروی جذب شکرگزاری رو تشدید میکنه. وقتی تو نیروی قوی آهنربایی شکرگزاری رو داشته باشی، مثل اعجاز به طور خودکار تمام خواسته ها و نیازهات رو به سمت خودت جذب میکنی. خارکش پیری با دلق درشت، پشته خار همی برد به پشت. لنگ لنگان قدمی برمی داشت، هر قدم دانه شکری می کاشت. کی فرازنده این چرخ بلند، وی نوازنده دلهای نژند. کنم از جیب نظر تا دامن، چه عزیزی که نکردی با من. در دولت به رخم بگشادی، تاج عزت به سرم بنهادی. حد من نیست ثنایت گفتن، گوهر شکر عطایت سفتن. نوجوانی به جوانی مغرور، رخش پندار همی راند ز دور. آمدان شکر گزاریش به گوش، گفت کی پیر خرف گشته خموش. خار بر پشت زنی زینسان گام، دولتت چیست عزیزیت کدام. عمر در خارکشی باخته ای، عزت از خاری نشناخته ای. پیر گفتا که چه عزت زین به، که نیم بر در تو بالین نه. کی فلان چاشت بده یا شامم، نان و آبی خورم و آشامم. شکر گویم که مرا خار نساخت، به خسی چون تو گرفتار نساخت. به ره حرص شتابنده نکرد، بر در شاه و گدا بنده نکرد. داد با این همه افتادگیم، عز آزادی و آزادگیم. به به، واقعا که عجب غزل فوق‌العاده و مفهوم و معنی زیبایی داشت. اما مطمئنم روزهای اول و دوم به خوبی شکرگزاری کردین و حالا آماده شنیدن برنامه روز سوم هستین. پس بریم ببینیم روز سوم رو باید چطور شکرگزاری کنیم. 28 روز شکرگزاری، روز سوم. مجسم کن که تو تنها آدم روی زمین هستی و در این صورت هیچ انگیزه‌ای برای انجام دادن هیچ کاری نداری. خلق یه اثر نقاشی که کسی نتونه اونو ببینه چه فایده‌ای داره؟ اجرای یه قطعه موسیقی وقتی کسی نتونه اون رو بشنوه چه فایده‌ای داره؟ اختراع چیزی که کسی نتونه از اون استفاده کنه چه فایده‌ای داره؟ دلیلی نداره که تو از مکانی به مکان دیگه‌ای بری، از جایی بری جای دیگه، چون به هر جا که بری عین همون جاییه که هستی. یعنی کسی اونجا نیست. هیچ شادمانی و لذتی در زندگیت وجود نخواهد داشت. ارتباط و تجارب تو با سایر و مابقی مردمه که به زندگیت لذت، معنا و هدف میده و درست به همین دلیل روابط تو هم بیش از هر چیز دیگه‌ای زندگیت رو تحت تأثیر قرار میده. برای رسیدن به زندگی رویاییت مهمترین چیز اینه که درک کنی چطور روابط تو در زندگی فعلیت تأثیر میذاره و همینطور این رو باید متوجه بشی که چطور این روابط قدرتمندترین کانال‌های شکرگزاری هستن تا تو ایجاد تغییر و تحول اعجازآمیز رو در زندگیت شروع کنی. امروزه علم خرد فرزانگان گذشته رو تایید میکنه. تحقیقات و پژوهش‌ها نشون میده افرادی که تشکر و قدردانی میکنن روابط صمیمانه تری دارن و بیشتر با خانواده و دوستان ارتباط برقرار میکنن. البته که بقیه مردم هم به اونها نظر لطف دارن. اما احتمالاً حیرت برانگیزترین آمار برگرفته از بررسی تحقیقات حاکی از اونه که برای کسی که از فرد دیگه‌ای شکایت میکنه، خواه
در ذهنش و خواه به طور زبانی باید 10 موهبت مربوط به روابط وجود داشته باشه تا رابطه شکوفا بشه. اگر کمتر از 10 موهبت برای کسی که گله میکنه وجود داشته باشه و چنانچه این رابطه زندگی زناشوییش باشه، به احتمال قوی به طلاق منجر میشه. قدردانی باعث شکوفایی روابط میشه. به محض اینکه قدردانی رو به هر نوع رابطه‌ای وارد کنی، به گونه‌ای معجزه آسا شاهد وفور شادی و موارد خوب در رابطه خودت خواهی بود. قدردانی نه تنها روابط تو رو متحول میکنه، بلکه خودت رو هم دگرگون میکنه. مهم نیست که در این لحظه چه خلق و خویی داری. قدردانی و شکرگزاری تو رو صبورتر، فهمیده‌تر، دلسوزتر و با محبت‌تر میکنه. اونم به حدی که حتی خودت باورت نمیشه. آزردگی و رنجشی که زمانی در زندگی مشترکت احساس میکردی و آه و ناله‌ای که سر میدادی، همشون محو میشن. چون وقتی تو واقعا در قبال فرد دیگه‌ای حق شناس باشی، در مورد اون شخص دیگه چیزی وجود نداره که بخوای تغییرش بدی. تو دیگه از اون انتقاد یا شکایت نمی کنی، چون حسابی سرگرم شکرگزاری بابت خوبیای اون هستی. در حقیقت بعد از اینکه تو شکرگزاری و قدردانی بکنی، حتی دیگه قادر به دیدن اون چیزی که قبلا عادت داشتی در موردش گله و شکایت کنی هم نیستی. دوستان گلم، کلمات بسیار قدرتمندن. پس وقتی تو در مورد کس دیگه‌ای گله و شکایت میکنی، در واقع داری به زندگی خودت لطمه میزنی و زندگی خودته که داره بغرنج تر میشه. طبق قانون جذب، در مورد هر کس دیگه‌ای هر فکری کنی یا هر حرفی بزنی، همون رو به سمت خودت جذب میکنی. به همین دلیله که بزرگترین متفکران و آموزگاران دنیا به ما گفتن شاکر و قدردان باش. اونا میدونستن برای اینکه نعمات بیشتری در زندگی دریافت کنی و اونها رو به گونه‌ای معجزه آسا افزایش بدی، باید در قبال دیگران صرفاً به خاطر همون که هستن قدردان باشی. چی میشد اگه تک تک نزدیکانت به تو میگفتن همونطور که هستی دوستت دارن؟ چه احساسی به تو دست میداد وقتی این اتفاق میافتاد؟ تمرین معجزه آسای روز سوم، قدردانی از افراد صرفاً همونطور که هستن، نه اونطور که تو میخوای باشن. حتی اگر تمامی روابط فعلی تو خوب باشه، با این تمرین عالی تر میشه و با پیدا کردن هر موردی که سزاوار شکرگزاری و قدردانی در فردی باشه، متوجه میشی که قدردانی و سپاس اعجاز خیره کننده خودش رو انجام میده و روابط تو حتی قوی‌تر، پربارتر و ارزشمندتر از حد تصورت میشه. پس برای این کار از بین نزدیکترین افرادی که با اونها رابطه داری و شایسته قدردانی هستن 3 نفر رو انتخاب کن. این 3 نفری که انتخاب میکنی میتونه همسر، پدر، پسر، برادر، خواهر، همکار یا خواهرت باشه. میتونی صمیمی‌ترین دوست، مادر بزرگ یا حتی داییت رو انتخاب کنی. میتونی 3 نفری که از نظر خودت مهم هستن انتخاب کنی، به شرط اینکه از هر کدومشون یه عکس داشته باشی. چه عکس تکی باشه، چه عکسی از خودت و اون آدم با هم. به محض اینکه 3 نفر و روابطت و عکس ها رو انتخاب کردی، حالا آماده ای که برای معجزه دست به کار بشی. کاری که باید بکنی اینه: بشین و درباره ویژگی های هر کدوم از اونها که بیش از همه بابتشون قدردان هستی فکر کن. مثلا بهترین ویژگی هایی که در این آدم، این فرد میپسندی چه چیزهاییه؟ بهترین خصلت های هر کدوم از اونها چه چیزهاییه؟ تو میتونی بابت صبر و حوصله، تواناییشون در گوش سپردن به آدمای دیگه، استعدادها، نقاط ضعف، قضاوت‌های بجا، خنده، شادی، شوخ طبعی، چشمای زیبایی که دارن، لبخند یا حتی مهربونی اونها شاکر باشی. تو میتونی بابت کارهای لذت بخشی که همراه اون فرد انجام میدی یا حتی انجام دادی خدا رو شکر کنی. حتی بابت یه زمانی که به خاطر میاری اون فرد فوراً به داد تو رسیده و به تو اهمیت داده و ازت حمایت کرده، میتونی خدا رو شکر کنی. بعد از اینکه مدتی در مورد خصلت‌های ستودنی اون فرد به خصوص فکر کردی، عکسش رو جلوت بذار و 5 موردی که در اون آدم از
از بابت اون 5 مورد خیلی شاکر هستی در دفترچه روزانت بنویس یا در کامپیوتر و گوشیت ثبتشون کن. وقتی فهرست 5 ویژگی رو تهیه می‌کنی به عکس اون فردم نگاه کن. هر جمله‌ای که می‌نویسی رو با عبارت اعجازآفرین متشکرم و با اسم فرد و مورد شایسته قدردانیش کامل کن. به طور مثال: مادر نازنینم، از تو بابت مهربانی‌هات و حمایت‌های مادی و معنویت سپاسگزارم یا متشکرم. یا مثلا مریم عزیز، از تو متشکرم که در دوران دانشجوییم از من حمایت می‌کردی و در درس هام به من کمک می‌کردی. بعد از اینکه این فهرست در مورد 3 نفر تموم شد، روز سوم با همراه داشتن عکس اونها و گذاشتن اون در جایی که دم دستت و قابل دیدن باشه، باز هم به تمرین ادامه بده. هر موقع که چشمت به عکس افتاد با ادای عبارت اعجازآمیز متشکرم یا سپاسگزارم و اسم اون فرد ازش قدردانی کن. مادرم متشکرم، مریم متشکرم، خواهرم سپاسگزارم. به این ترتیب. اگر زیاد این ور و اون ور میری، عکس رو تو کیفت یا جیبت بذار و سعی کن 3 بار در طول روز به اون نگاه بندازی و همون روند رو دنبال کنی. حالا تو میدونی چطور با استفاده از قدرت شگفت‌آور تشکر و قدردانی روابط خودت رو به روابط خارق العاده‌ای دگرگون کنی. هرچند الزامی نیست، اما شاید دلت بخواد این تمرین رو هر روز انجام بدی تا تک تک روابطی که داری عالی بشه. میتونی اونا رو برای هر رابطه‌ای و هر چند بار که دلت بخواد به کار بگیری. اشکالی که نداره هیچی، خیلی هم خوبه، چون هرچی بیشتر بابت روابط خوبی که داری قدردان باشی، روابط تو سریعتر به گونه‌ای معجزه‌آسا متحول میشه. دوستان گلم، یادتون نره که در کنار این باید اون 10 مورد موهبت‌ها و نعمات الهی رو هم در دفترتون یادداشت کنید و بابتش سپاسگزار باشید. 28 روز شکرگزاری. روز 4. تندرستی نفیس‌ترین نعمت در زندگیه و باید بیش از هر چیز دیگه‌ای قدر سلامت خودمون رو بدونیم. بیشتر ما آدما فقط موقعی به فکر تندرستی میافتیم که اونو از دست میدیم. اون وقته که تازه متوجه میشیم بدون تندرستی هیچ چیز نداریم. زمانی که به یه بیماری ساده مثل سرماخوردگی یا آنفولانزا مبتلا میشی، یا وقتی کسالتی داری و بستری هستی، به حقیقت این جمله پی میبری. اون موقع است که تنها چیزی که دلت میخواد اینه که هر چه زودتر حالت خوب بشه و هیچ چیز هم به جز بازگشت سلامتیت برات مهم نیست. تندرستی موهبت زندگیه، نعمتیه که تو دریافت میکنی و این دریافت هر روز خدا ادامه داره. علاوه بر این که ما هر کاری برای تندرستیمون انجام میدیم، باید خدا رو از بابت اون شکر کنیم تا دریافت تندرستی ادامه دار باشه. یادت که نرفته هر کس شاکر باشد به او بیشتر داده میشود و او به وفور نعمت و هر چیز دیگری میرسد. اما کسی که شاکر نباشد حتی آنچه را هم که دارد از او پس گرفته می شود. شاید آدمایی رو بشناسی که شیوه زندگی سالمی رو انتخاب کردن، اما با این حال سلامتیشون رو متاسفانه از دست دادن. من خودم خیلی ها رو میشناسم. شکرگزاری در ازای سلامتی که دریافت میکنی حیاتیه. وقتی تو بابت سلامتیت شاکر باشی، نه تنها سلامتی فعلی تو محفوظ میمونه، بلکه اعجاز شکرگزاری هم دست به کار میشه و جریان سلامتی رو به سمت تو افزایش میده. اون وقت که تو هم فوراً متوجه میشی که کیفیت سلامتیت بهبود پیدا کرده. دردهای جزئی، خال گوشتی، جای زخم و بریدگی، همشون به گونه معجزه‌آسا محو میشن و تو متوجه میشی که انرژی، نشاط و شادیت به طور قابل ملاحظه‌ای افزایش پیدا کرده. خود من بارها و بارها پیش اومده که برای دندون درد یا سردرد از همین روش استفاده کردم و خوب شدم. همونطور که در تمرینی که براتون خواهم گفت یاد میگیرید، با تمرین روزانه شکرگزاری برای سلامتی میتونی به وضعیت بینایی، شنوایی و تمام حواس و کلاً تمام عملکردهای سر تا سر بدنت بهبود ببخشی و همه اینها عین معجزه رخ میده. جان هنری جویت میگه که شکرگزاری یعنی واکسن، پادزهر و ضد عفونی کننده.
هر اندازه که تو بابت سلامتیت شکرگزار باشی و همون اندازه سلامتی تو به گونه‌ای معجزه آسا زیاد میشه و اگر هم شکر نکنی به همون اندازه سلامتیت افت میکنه. زندگی با افت سلامتی یعنی تضعیف انرژی، شور و نشاط، سیستم ایمنی، شفافیت ذهنی و هر عملکرد دیگه جسمی و ذهنیت. شکرگزاری بابت تندرستی تضمینیه برای تداوم دریافت سلامت بیشتر که از این بابت هم باید شاکر باشی و در ضمن تنش و فشار جسم و ذهن رو هم از بین میبره. پژوهش‌های علمی میگن که تنش و فشار روانی منشأ بسیاری از بیماریاست. تحقیقات نشون داده افرادی که شکرگزاری میکنن زودتر شفا پیدا میکنن و به احتمال زیاد 7 سال هم بیشتر عمر میکنن. شما هم همین حالا با توجه به وضعیت تندرستیت میتونی بفهمی که تا چه حد شاکر هستی. تو هر روز باید حال و هوای شگفت‌انگیز داشته باشی. اگر احساس سنگینی میکنی و زندگیت حکم چالش رو برات داره، یا حتی اگر احساس نمیکنی که جوانتر از سن و سالت هستی، دچار افت سلامتی شدی. یکی از عوامل عمده از دست دادن شور و نشاط در زندگی ناشکریه. به هر حال همه اینها تغییر میکنه چون تو برای سلامت جسمانیت از قدرت معجزه آسای شکرگزاری استفاده خواهی کرد. تمرین معجزه آسای تندرستی با مطالبی که در ادامه برات میگم در مورد سلامت جسمیت آغاز میشه. بعد از شنیدن هر کدوم از مطالبی که برای بخش به خصوصی از بدنت برات میگم، چشمات رو ببند و به صورت ذهنی مطالب اون خط رو تکرار کن و تا جایی که میتونی برای همون بخش از جسمت خدا رو شاکر باش و شکر کن. یادت باشه که وقتی تو در مورد دلیل شاکر بودنت هم فکر میکنی، به تو کمک میشه عمیق‌تر حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنی. هر چقدر که اونو عمیق‌تر حس کنی، احساس تو سرعت میگیره و نتایج شگفت‌انگیز رو در جسم خودت به چشم میبینی و اونو احساس میکنی. 2-3 مورد برات میگم، مابقی رو خودت انجام بده. چشماتو ببند، به پاهات توجه کن. اونها اصلی ترین وسیله حمل تو در زندگی هستن. در مورد تمام کارهایی فکر کن که با استفاده از پاهات انجام میدی، مثل حفظ تعادل، ایستادن، نشستن، ورزش کردن، بالا رفتن از پله ها، رانندگی و از همه مهمتر اعجاز پیاده روی. پاهای تو راه رفتن تو خونه رو برات امکان پذیر میکنه. تو میتونی به دستشویی بری، برای نوشیدن آب به آشپزخونه بری و یا به سمت ماشینت بری. پاهات امکان رفتن به فروشگاه، خیابون، فرودگاه و کنار دریا رو برات فراهم میکنه. توانایی راه رفتن به تو آزادی میده تا از زندگی لذت ببری. همین حالا بگو خدایا تو را شکر میکنم که پا دارم. واقعا شکرش کن. یا یه مثال دیگه براتون بزنم. چشماتون رو ببندید و خوب توجه کنید. در ذهنتون تصویراشو ببینید. در مورد حواس شگفت‌انگیزت فکر کن. در طول روز موقع خوردن و نوشیدن حس چشاییت چندین و چند بار به تو لذت فراوان میده. در ایام سرماخوردگی که حس چشاییت رو از دست میدی و لذت خوردن و نوشیدن از تو گرفته میشه، یعنی همون زمانی که نمیتونی طعم غذا یا نوشیدنی رو حس کنی. پس بگو خدایا تو را بابت حس چشایی شگفت‌انگیزم شکر میکنم. درباره معجزه چشمات فکر کن. چشمایی که باعث میشن صورت عزیزان و دوستانت رو ببینی، کتاب و روزنامه و ایمیلاتو بخونی، تلویزیون تماشا کنی، زیبایی طبیعت و از همه مهمتر مسیر زندگی تو ببینی. فقط کافیه به مدت 1 ساعت از چشم بند استفاده کنی و سعی کنی کارهات رو بدون چشمات انجام بدی. اینجوریه که متوجه میشی که چشمات چه معجزه‌ای ان و قدر چشمات رو خواهی دونست. پس بگو خدایا تو را بابت چشمانم که میتوانم با آنها همه چیز را ببینم شکر میکنم. تو میتونی به همین ترتیب دونه به دونه تمام اعضای بدنت رو در ذهنت بیاری و بابت تمام کارهایی که میتونی با اونها انجام بدی و اصلا داشتن این اعضای فوق‌العاده خدا رو شکر کنی. اما معجزه آساتر از همه حواس، دستگاه ها، اندام ها یا عمل کرده اونها در جسم ما قلبه.
قلب ما بر زندگی تک تک اندامهای بدنمون نظارت میکنه، چون قلب ماست که زندگی و حیات رو در تک تک دستگاه‌های بدنمون جاری میکنه. پس باید بگیم خدایا تو را بابت قلب قوی و سالمم شکر میکنم. بعد از اینکه دونه به دونه اعضای بدنت رو شکر کردی، بابت سلامتی اونها شکر گزار بودی، بعد یه ورق کاغذ یا کارت بردار و روی اون با حروف درشت و خوانا بنویس موهبت تندرستی مرا زنده نگه داشته است. بعد از اینکه نوشتی، در طول روز 4 اون کارتو همراه خودت داشته باش و اونو جایی بذار که به طور مرتب ببینیش. اگر پشت میز کار میکنی، درست اونو مقابل خودت قرار بده. اگر راننده هستی، چه راننده کامیون، چه راننده وانت یا هر چیز دیگه‌ای، اون کارتی که روش نوشتی رو در جلوی دیدت قرار بده. اگر خانه‌دار هستی میتونی تو آشپزخونه قرارش بدی که مدام اونجا رفت آمد میکنی، یا جایی که دستاتو میشوری، یا نزدیک تلفن. خلاصه جایی رو انتخاب کن که مدام چشمات به کلمات اون نوشته بیفته و ببینیش. در طول روز 4 دست کم در 4 فرصت جداگانه وقتی چشمت به این کلمات افتاد، آهسته اونها رو بخون و هر بار یک کلمه و بابت نعمت تندرستی تا جایی که میتونی حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. دوستای گلم، شاکر بودن بابت تندرستی برای حفظ سلامتی شدیداً ضروریه. همینطور تضمینیه برای تداوم بهتر شدن توأم با انرژی و اشتیاق افزایش یافته برای زندگی. در صورتی که شکرگزاری با مداوای پزشکی متداول زندگی 28 روز با شکرگزاری. روز 5 پول خارق العاده. اگر تو زندگیت فقدان پول وجود داره، توجه کن که احساس نگرانی، حسادت، رشک، دلسردی، ناامیدی، تردید یا ترس در مورد پول هرگز نمیتونه پول بیشتری برای تو فراهم کنه، چون این احساسات از ناشکری بابت پولی که داری ناشی میشه. آه و ناله در مورد پول، جر و بحث در مورد پول، درمونده شدن برای پول، انتقاد از قیمت اجناسی که میخوای بخری یا اینکه باعث شی کسی حال و هوای بدی در مورد پول پیدا کنه، همه اینها ناشکریه و تازه وضع مالیت که بهتر نمیشه، هیچ بدتر هم میشه. بدون توجه به وضعیت فعلیت، هر فکری درباره این که به حد کافی پول نداری در قبال اون پولی که داری ناشکریه. تو باید وضعیت فعلی تو از ذهنت بیرون کنی و در عوض بابت پولی که داری خدا رو شکر کنی. در این صورته که پول در زندگیت به طرز معجزه آسایی زیاد میشه. بازم میگم هر کسی شاکر باشد به او مقدار بیشتری داده میشود و او به وفور نعمت میرسد و هر کس شکرگزاری نکند حتی آنچه هم دارد از او پس گرفته می شود. احساس شکرگزاری برای پول وقتی مقدارش ناچیز باشه برای هر کسی یه مقدار سخته، چالش برانگیزه، اما وقتی متوجه میشی که هیچ تغییری ایجاد نمیشه مگر اینکه شکرگزار باشی، در تو این انگیزه ایجاد میشه که این کار رو انجام بدی، یعنی شکرگزاری کنی. مسئله پول برای خیلی از مردم میتونه وسوسه برانگیز باشه، مخصوصا وقتی پول به اندازه کافی نداشته باشن. بنابراین 2 مرحله برای تمرین معجزه‌آسای پول وجود داره. مهم اینه که تمام تمرین پول خارق العاده رو در آغاز روز بخونی، چون در طول روز به تمرین پول ادامه خواهی داد. پس بشین و چند دقیقه‌ای در رابطه با کودکیت، زمانی که پول نداشتی یا خیلی پول کمی داشتی فکر کن. هر خاطره‌ای که به ذهنت اومد که در کجا پول به دستت رسیده عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت رو از صمیم قلب برای هر موردی بگو و اونو احساس کن. آیا تو همیشه غذا برای خوردن داشتی؟ آیا سقفی بالای سرت بوده؟ آیا به تحصیلات خودت ادامه دادی؟ هر روز چطور به مدرسه می رفتی؟ کتاب درسی، غذای مدرسه و تمام وسایل مورد نیاز مدرسه تو داشتی؟ وقتی بچه بودی تعطیلات می رفتی؟ وقتی بچه بودی مهیج ترین هدیه تولدت چی بود؟ آیا دوچرخه یا اسباب بازی داشتی؟
آیا همینطور که رشد میکردی و اندازه لباسها تغییر میکرد لباس داشتی بپوشی؟ آیا به سینما میرفتی برای دیدن فیلم یا ورزشگاه برای دیدن یه بازی فوتبال؟ نواختن یه آلت موسیقی رو یاد گرفتی؟ یا یه سرگرمی خوب رو دنبال میکردی؟ وقتی مریض بودی به پزشک مراجعه میکردی و دارو میگرفتی؟ به دندون پزشک مراجعه کردی؟ آیا وسایل ضروری مورد استفاده روزانه تو داشتی مثل خمیر دندون، صابون، شامپو یا هر کدوم از اینها رو؟ با ماشین مسافرت می کردی؟ هواپیما سوار می شدی؟ تلویزیون تماشا می کردی؟ تلفن می زدی؟ از چراغ و برق و آب استفاده می کردی؟ تمام این موارد هزینه داشتن و تو همه اونها رو دریافت می کردی مفت و مجانی. وقتی به سیر و سفر در خاطرات دوران کودکی و نوجوانیت بپردازی متوجه میشی چه چیزهایی دریافت کردی که پولش با جون کندن دیگران به دست می اومد. از بابت تک تک خاطرات و نمونه های اون خدا رو شاکر باش، چون وقتی شکرگزاری خالصانه رو برای پولی که در گذشته دریافت کردی احساس کنی، در آینده پول تو به شکلی معجزه‌آسا زیاد میشه. اینو قانون کائنات تضمین کرده. برای ادامه تمرین پول خارق العاده یه اسکناس بردار و برچسبی با این مضمون که برات میگم رو اون بنویس: خدایا بابت تمام پولها و ثروتهای فراوانی که در سر تا سر زندگیم دریافت کردم شکر میکنم یا سپاسگزارم. امروز اون اسکناس رو تو کیف یا جیبت بذار. دست کم یک بار در صبح و یک بار در بعد از ظهر یا هر چند بار که دلت میخواد اون اسکناس رو در بیار و در دستت بگیر و جمله روی اون رو بخون و بابت پول فراوانی که در زندگیت به تو داده شده خدا رو شکر کن. هر قدر احساس تو خالصانه تر باشه بیشتر اون رو احساس میکنی و سریعتر ناظر تحول معجزه‌آسای وضعیت مالیت خواهی بود. تو هرگز خبردار نمیشی که چطور پولت زیاد میشه، اما به احتمال زیاد شاهد تحول جدید موقعیت‌های فراوانی برای دریافت پول بیشتر خواهی بود. مثلا یه دفعه پولی گیرت میاد که هرگز از وجود اون خبر نداشتی. چک یا پول نقدی پیش بینی نشده رو دریافت میکنی. تخفیفایی بهت داده میشه که اصلا باورت نمیشه و اونا هزینه‌هاتو کاهش میدن. یا انواع و اقسام کالاهای مادی که ارزش مالی برات داره رو دریافت میکنی. حتما اون پولی که دریافت میکنی نباید اسکناس باشه. هر کدوم از این موارد میتونن باشن. بعد از اینکه این روز شکرگزاری در رابطه با پول خارق العاده تموم شد، اسکناس خارق العاده تو در جایی دم دست بذار که هر روز بتونی اونو ببینی و یادآوری برات بشه تا از بابت پول فراوانی که به تو اعطا شده خدا رو شکر کنی. من خودم 1 سال و اندیه که این اسکناس رو در کیفم دارم و تقریبا هر روز حداقل 1 بار به اون نگاه میکنم و متن روش رو میخونم و حس و حال شکرگزاری بابت پول رو در خودم ایجاد میکنم. تو هم هرگز فراموش نکن که هرچی بیشتر به اسکناس خارق العادت نگاه کنی و در حال و هوای شکرگزاری بابت پولی که به تو داده شده فرو بری، اعجاز بیشتری به زندگیت میاری. فراوانی شکرگزاری بابت پول با فراوانی پول با هم برابرن. اگر خودت رو در وضعیتی دیدی که در مورد کاری که میخوای با پول انجام بدی گله میکنی، چه کلامی باشه و چه ذهنی، از خودت بپرس آیا من دوست دارم که تاوان این آه و نالم رو پس بدم؟ چون همون یه گله کوچولو جریان پول رو آهسته یا حتی متوقف میکنه. پس از امروز به بعد به خودت قول بده که هر موقع پولی گیرت اومد، حالا فرقی نمیکنه چه شکلی باشه، حقوق، برگشت پول، تخفیف یا اینکه کسی چیزی به تو هدیه بده که پولی به پای اون رفته باشه، تو باید واقعا در مورد اون خدا رو شاکر باشی و هر کدوم از این وضعیت‌ها حاکی از اونه که تو پول دریافت کردی. دوست عزیزم، هر موردی فرصتی برات فراهم میکنه تا با استفاده از قدرت اعجازآمیز شکرگزاری بابت پولی که همکنون دریافت کردی، پول خودت رو زیاد و حتی چندین و چند برابر کنی. پیش از پایان یادت باشه که مرحله اول تا سوم تمرین معجزه‌آسای شماره 1 یعنی نعمت‌های الهیت را در نظر بیاور تکرار کنی، یعنی همون 10 مورد موهبت الهی که روزانه یادداشت می‌کنی و بابت اونها شکرگزار پروردگار هستی.
می سپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار بی همتا. دوستت دارم و ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز ششم مثل معجزه عمل می کند. اگر به کسب مهارتی مشغول هستی، هنری، علمی یا هر گونه مهارت دیگر، به آن بچسب و تا جایی که میتوانی در آن پیش برو. هر قدر میتوانی از خودت در آن زمینه مایه بگذار. با این حساب خواهی نخواهی آن را به حوزه اعجاز میکشانی. تام روبینز، متولد 1936، نویسنده. چطور میشه که یه آدمی در فقر کامل به دنیا اومده و دست خالی و بدون تحصیلات شروع میکنه، اون وقت رئیس جمهور یا فرد معروفی میشه یا امپراتوری بنا میکنه و یکی هم مثلا ثروتمندترین مرد جهان میشه؟ و چطوره که 2 نفر شغلی مشابه برای خودشون دست و پا میکنن و با این همه یکی از اونها در کسب و کار خودش فراتر از موفق میشه، در حالی که کسب و کار اون یکی علیرغم تلاش‌هاش روند چندان خوبی نداره؟ خب در اینجا حلقه گم شده برای موفقیت شکرگزاریه. طبق قانون جذب، تو برای جذب موفقیت به سوی خودت باید شکرگزار باشی. بنابراین بدون شکرگزاری دستیابی به موفقیت همیشگی ناممکنه. برای ایجاد موفقیت یا وارد کردن موارد خوب به شغل و حرفت، از جمله فرصت‌های خوب، ارتقاء مقام، پول و ایده های ممتاز و الهام بخش، لازمه برای شغل یا کاری که داری شاکر باشی. هرچی بیشتر شکرگزاری کنی، نعمات بیشتری خواهی داشت که بابت اون هم باید باز شاکر باشی. به طور حتم تا حالا دستگیرت شده که برای ازدیاد هر چیزی در زندگیت باید خدا رو بابت نعماتی که داری شکر کنی. یعنی شکر نعمتت افزون کند. وقتی تو در مورد شغلت شاکر باشی، به طور خودکار تو کارت بیشتر مایه میذاری و با این عمل پول خودت رو زیاد میکنی و موفقیت به سمت تو بر میگرده. اگر خدا رو بابت شغلت شکر نکنی، به طور خودکار کمتر از خودت مایه میذاری و با این رفتار همون نعمتی هم که بناست به تو داده بشه و به سمتت بیاد کم میشه. در نتیجه تو هرگز از کار خودت خوشحال نیستی و چیزی بیشتر از اونچه داری اهدا نمی کنی که باعث میشه در شغل و حرفت رکود ایجاد بشه و سرانجام بدتر از بدتر میشه که به معنی از دست دادن شغلته. یادت باشه از کسانی که شکر نمی کنن، حتی اون نعمتی هم که دارن گرفته میشه. بارها گفتم به هر میزانی که در شکرگزاری مایه بذاری، متناسب با اون دریافت میکنی. یعنی مقدار نعمتی که دریافت میکنی از طریق میزان شکرگزاری تعیین میشه. اگر صاحب کسب و کاری هستی، ارزش کسب و کار تو طبق میزان شکرگزاریت کم و زیاد میشه و هرچی بیشتر برای کسب و کار، مشتریان و کارمندانت شکرگزار باشی، کسب و کار تو بیشتر رونق میگیره و بهتر میشه. کسی که از شکرگزاری دست بکشه و نگرانی رو جایگزین شکرگزاری کنه، کسب و کارش دچار رکود میشه. اگر تو پدر یا مادر هستی و وظیفت نگهداری از فرزندانت و رسیدگی به امور خونه، در این وضعیت به دنبال مواردی باش که بابت اونها خدا رو شکر کنی. این فرصت اغلب یک بار در طول عمرت به دست میاد. وقتی این دفعه شاکر باشی، حمایت، کمک و لحظات زیبا و شادی بیشتری رو جذب میکنی. تو باید عاشق کار خودت باشی، هر شغلی که باشه، و از بابت رفتن به سر کار هیجان زده باشی. همینطور نباید به کمتر قانع باشی. اگر در مورد شغل فعلیت چنین احساسی نداری یا شغل رویایی تو نیست، تنها راه برای رسیدن به شغل آرمانیت شاکر بودن بابت شغلیه که الان داری، نه گله‌مند بودن. برای شکرگزاری روز ششم مجسم کن که رئیس نامرئی داری که وظیفش ثبت افکار و احساسات تو در مورد شغلته. مجسم کن هر جا بری این رئیس با دفترچه‌ای در دست به دنبالت میاد و هر بار که تو موردی قابل شکرگزاری برای شغلت به زبون بیاری، اونو یادداشت میکنه. وظیفه تو فقط اینه
تا جایی که میتونی موارد قابل شکرگزاری رو پیدا کنی تا در پایان روز رئیست فهرست بالا بلندی از تمام موارد شکرگزاری تو داشته باشه. هرچی این فهرست طولانی تر باشه، رئیس نامرئی تو میتونه اعجاز بیشتری رو در زمینه‌های مادی، شغل، موفقیت، فرصت‌های کاری، بهره‌مندی از مواهب و کامروایی برای تو ایجاد کنه. به تمام موارد قابل شکرگزاری کار خودت توجه کن. برای شروع این حقیقت رو در نظر بگیر که در اصل تو شغلی داری. بله، شغل داری، سر کاری. تصورشو بکن که چه تعداد از مردم بیکارن، که چه تعداد از مردم حاضرن به هر بهایی که شده شغلی داشته باشن. باید در مورد تجهیزات قابل استفادهت مثل تلفن، چاپگر، اینترنت و کامپیوتر که باعث صرفه‌جویی در وقتت میشه فکر کنی. آدمایی رو در نظر بیار که با تو کار میکنن و رابطه دوستانه باشون داری. در مورد افرادی فکر کن که کار تو رو راحت تر میکنن، مثل منشی، دستیار، دربون در و مستخدم شرکت یا جایی که کار میکنی. در مورد حس خوبی که زمان دریافت حقوقت در تو ایجاد میشه و همینطور جنبه مثبت شغلت که عاشق انجام اون هستی فکر کن. به هر حال شغل تو جنبه مثبت هم داره. رئیس نامرئی تو وادار کن تا هر بار که موردی قابل شکرگزاری پیدا کردی اونو به این صورتی که میگم یادداشت کنه. خدا را بابت اون چیزی که میخوای و داری شکر میکنم. به طور مثال، خدا را بابت حقوق ماهیانم شکر میکنم. خدا را بابت داشتن این همه نعمت شکر میکنم. خدا را بابت داشتن همکاران خوبم شکر میکنم. خدا را بابت مستخدم شرکت که برای من نظافت رو انجام میده و برام چای میاره شکر میکنم. و از این دست. رئیس تو هر چی بیشتر به احساس عمیق شکرگزاریت پی ببره، زودتر میتونه دست به کار اعجاز شغلیت بشه و میتونه اعجاز بیشتری برات به وجود بیاره. این امکان وجود داره که در یک روز تو اونقدر در زمینه کاریت شکرگزاری کنی که بهبود آنی وضعیت‌ها رو متوجه بشی. تحول و دگرگونی موفقیت آمیز اتفاقی نیست. صرفاً قدرت اعجازآمیز شکرگزاری دستن در کاره. اگه این تمرین که مثل معجزه عمل میکنه به آخر هفته یا زمانهایی افتاد که سر کار نیستی، سراغ تمرین یا تمرینات روز بعد برو و بعد اولین روزی که به سر کارت برگشتی این تمرین معجزه آسا رو به کار ببر. پیش از پایان باز هم یادآوری میکنم مراحل اول تا سوم تمرین معجزه آسای شماره 1 یعنی نعمتهای الهیت را در نظر بیاور رو تکرار کن. منظورم اون 10 موهبتیه که داری، داشتی و خواهی داشت یا میخوای داشته باشی رو بنویس و بابتش شکرگزار باش. بسیار خوب، اینم از تمرین معجزه آسای شماره 6 شکرگزاری. می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار. دوستت دارم و ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 7، روش اعجاز آفرین. در هنگام بروز اغتشاش در یک رابطه، فشار مالی، فقدان سلامت یا مشکلات کاری، وضعیت‌های منفی به وجود میاد که دلیل اون فقدان شکرگزاری در طی دوره طولانیه. اگر ما برای هر موردی در زندگیمون شاکر نباشیم، ناخودآگاه قدر اونو ندونستیم و بی اهمیت دونستن نعمات الهی عامل عمده منفی گراییه. پس وقتی قدر نعمات الهی رو ندونیم، در عوض شکرگزار نیستیم و رویداد معجزه رو در زندگیمون متوقف میکنیم. همونطور که قدردانی از دیگران همیشه به ارتقاء معجزه آسای سطح زندگیمون منجر میشه، به همین صورت هم قدر ندونستن نعمات الهی به افت اونها میانجامه. وقتی تندرست هستی خدا رو شکر میکنی یا اون زمانی قدر سلامت بودنت رو میفهمی که مریض میشی خدای نکرده و صدمه‌ای میخوری؟ هر روز خدا رو بابت شغلت شکر میکنی یا زمانی برای شغلت ارزش قائل میشی که خبر برکناری کارمندا رو از این و اون بشنوی؟ هر دفعه‌ای که حقوقت رو میگیری خدا رو شکر میکنی یا قدر اون رو نمیدونی؟
آیا زمانی از عزیزانت قدردانی میکنی که اوضاع رو به راهه؟ یا فقط زمانی با دیگران در مورد عزیزانت حرف میزنی که مشکلاتی وجود داره؟ وقتی خودروی شخصی تو سالمه خدا رو شکر میکنی یا فقط زمانی به فکر اون میفتی که خراب میشه؟ آیا از این که هر روز زنده هستی خدا رو شکر میکنی یا نسبت به زندگیت هم بی‌اعتنا هستی؟ وقتی قدر چیزی رو ندونی نتیجه اون گله و شکایت و افکار و کلام منفیه. بنابراین طبق قانون جذب که آه و ناله که کنی خواهی نخواهی موارد بیشتر دیگه ای رو که قابل آه و ناله هستن به زندگیت وارد میکنی. وقتی تو در مورد هوا، ترافیک، رئیست، همسرت، خانوادت، دوست، غریبه، به انتظار ایستادن در صف، قبض‌های پرداختیت، اوضاع اقتصادیت، هزینه‌های هر چیزی یا خدمات یک شرکت گله کنی، یعنی شکرگزار نیستی و با این حرکت با هر گله‌ای زندگی آرمانی تو پس میزنی. حالا میفهمی که آه و ناله، افکار و کلام منفی و قدر نشناسی موارد خوب زندگی تو متوقف میکنه. حالا میفهمی که وقتی اوضاع خراب میشه در اصل تو ناخواسته به حد کافی قدردان نبودی و اون باعث این اتفاق شده. وقتی تو قدردان باشی غیر ممکنه که خردگی رو سرزنشگر باشی. وقتی تو شاکر باشی امکان نداره دچار احساس اندوه یا هر نوع احساس منفی دیگه‌ای بشی. اما خبر خیلی خوب و خوش اینه که اگر فعلا در زندگیت وضعیت منفی داری، با شکرگزاری مدت زمان زیادی طول نمیکشه که اوضاع دگرگون میشه و وضعیت‌های منفی در یک چشم به هم زدن مثل یک افسون محو میشن. در ابتدا هر قدر هم که سخت به نظر بیاد باید در وضعیتی منفی هم دنبال موارد قابل شکرگزاری بگردی. مهم نیست که اوضاع تو تا چه حد الان و در حال حاضر بده، تو همیشه چیزی قابل شکرگزاری پیدا خواهی کرد، مخصوصاً وقتی بدونی که شکرگزاری تو به گونه‌ای معجزه آسا هر موقعیت منفی رو دگرگون و متحول میکنه. بیایید به بیداری برسیم و شکرگزار باشیم که اگر بسیار نیاموخته ایم دست کم اندکی آموخته ایم و حتی اگر اندکی هم نیاموخته ایم دست کم بیمار نیستیم و اگر هم بیماریم دست کم نمرده ایم. پس بیایید همگی شکرگزار باشیم. بذار این جملات الهام بخش تو باشه. در روز هفتم یک مشکل و وضعیت منفی رو در زندگیت که میخوای حل و فصل بشه مد نظر قرار بده و دنبال 10 مورد قابل شکرگزاری در اون بگرد. میدونم که شروع این تمرین میتونه یه مقدار سخت باشه، ولی عبارتی که برات خوندم میتونه روش انجام اون رو به تو نشون بده. فهرست 10 موردیت رو برای اون کاری که از نظرت منفی و گره خورده است بنویس در دفترچه روزانه‌ات یا کامپیوتر یا گوشیت. مثلا فرض کن که مشکل تو اینه که شغل نداری و علیرغم تلاش و تقلا هنوزم شغلی پیدا نکردی. برای اینکه این وضعیت رو به نحوی معجزه آسا متحول کنی باید تمرین متوالی شکرگزاری رو درباره این وضعیت انجام بدی. 2-3 تا نمونهشو برات میگم. خدا رو شکر میکنم که در طی این روزها زمان بیشتری رو صرف خانوادم کردم. خدا رو شکر میکنم که به دلیل اوقات فراغتی که داشتم زندگیم نظم و ترتیبی بهتر پیدا کرده. خدا رو شکر میکنم که در مورد درخواست شغل و مصاحبه های شغلی کلی چیزای مختلف یاد گرفتم. یا خدا رو شکر میکنم که به دلیل از دست دادن شغلم متوجه شدم اشتغال به کار چقدر برام مهم بوده، به دلیل اینکه تا به حال به چنین موضوعی پی نبرده بودم. دوست من، در نتیجه شکرگزاری فرد بیکار موقعیت‌های متفاوتی رو جذب میکنه و بیشک وضعیت فعلیش به گونه‌ای معجزه‌آسا تغییر میکنه. قدرت شکرگزاری از هر گونه وضعیت منفی عظیم‌تره. روش‌های نامحدود و بسیاری برای دگرگونی وضعیت منفی فعلی وجود داره و تنها کار تمرین شکرگزاریه. بعد شاهد باش که معجزه رخ میده. این مثالی که برات زدم رو میتونی در تمام جوانب منفی و گره خورده زندگیت انجام بدی. یعنی تو همون مشکل دنبال مسائل و مواردی بگردی که قابل شکرگزاری هستن.
یادت باشه که از طریق نوع احساساتت میتونی بفهمی که شکرگزاری کار خودش رو میکنه. تو بعد از تمرین شکرگزاری احساسی به مراتب بهتر درباره وضعیت خودت خواهی داشت. اولین گواه قدرت اعجازآمیز شکرگزاری بالا رفتن روحیته. پس وقتی در مورد اون حال و هوای بهتری داشته باشی میفهمی که وضعیتت بهتر شده و راه حل‌ها پیدا شدن. چاره‌جویی برای هر وضعیت منفی که میخوای اون رو حل و فصل کنی تمرکز بر شکرگزاریه. یادت باشه تمرکز و احساس شکرگزاری تا از درون حال و هوای بهتری پیدا کنی. بعد متوجه میشی که اعجاز در دنیای بیرونت هم رخ میده. برای تهیه یک فهرست کتبی مطمئن شو که فهرست 10 گانه قابل شکرگزاری رو به این روشی که برات میگم انجام دادی. از بابت جای خالی خیلی خدا رو شکر میکنم، یا من واقعاً برای جای خالی سپاسگزارم. و البته جملت رو با اون چیزی که بابت اون شاکر هستی تموم کن. اگر برات راحت تره از شیوهی که برات گفتم، یعنی در دل گرفتاری ها دنبال شکرگزاری بگردی، یعنی شیوه والت دیزنی، میتونی برای شکرگزاری استفاده کنی. یعنی بنویسی خیلی خوشحالم که و جمله رو با هر چیزی که از اون خوشحال هستی تموم کنی. به محض اینکه فهرست 10 تایی شکرگزاری رو نوشتی، با نوشتن خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت، یا پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، برای یک راه حل عالی تمرین معجزه‌آسای خلاصی از منفیگرایی رو تموم کن. فقط همین روز 7 ببین که یک روز بدون بر زبون آوردن کلام منفی سپری میکنی. شاید سخت باشه ها، قبول دارم، اما ببین که آیا فقط همین یک روز رو میتونی دووم بیاری یا میتونی ادامه بدی و بدون اینکه به منفی های زندگی توجه کنی زندگی کنی. دلیل مهمی برای انجام همچین کاری وجود داره، چون بیشتر ما آدما خبر نداریم که چقدر منفی گرایانه حرف میزنیم، اما فقط یک روز که حواست به کلامت باشه موضوع دستت میاد. یادت باشه که منفی گرایی و آه و ناله مقادیر بیشتری از همین ها رو ایجاد میکنه و به سمت تو میکشونه، و اگر به هر چی که میگی آگاه باشی میتونی از بر زبون آوردن حرفهای منفی اجتناب کنی و تصمیم بگیری آیا حاضری پیامدهای اون چیزی رو که میگی بپذیری. میخوام در ادامه یک روش عالی رو برات بگم که هر وقت متوجه شدی فکر منفی در سرت داری یا میخوای کلام منفی به زبون بیاری از اون استفاده کنی. تو این مرحله بیدرنگ و بدون معطلی 28 روز با شکرگزاری. روز 8. مواد معجزه‌آسا. شکرگزاری قبل از صرف غذا سنتیه که هزاران سال ادامه داره و تاریخش به مصریان باستان برمیگرده. گام‌های سریع زندگی در قرن 21 دیگه مجالی برای شکرگزاری باقی نذاشته، اما عمل ساده خوردن و نوشیدن به عنوان فرصتی برای شکرگزاری معجزه تصاعدی در زندگیت رو افزایش میده. اگر زمانی رو که حسابی گرسنه بودی در نظرت بیاری، یادت میاد که نمیتونستی به طور عادی فکر کنی و در بدنت احساس ضعف میکردی. شاید دچار لرزش هم شده باشی، ذهنت مغشوش شده و روحیت ناگهان افت کرده. اگر چند ساعتی نتونی غذا بخوری، تمام این اتفاقات برات میفته. تو برای زنده موندن، فکر کردن و حال و هوای خوب داشتن به غذا نیاز داری. بنابراین شکرگزاری برای غذا روشی عالیه. حتی برای احساس بیشتر شکرگزاری بابت غذا کمی وقت صرف کن و افرادی رو در نظر بیار که نقش مهمی در تهیه و تولید غذایی که تو داری میخوری دارن. به طور مثال، برای اینکه تو بتونی میوه و سبزیجات تازه بخوری، کشاورزها باید اونها رو بکارن، به طور مدام آبیاریشون کنن و چندین ماه از اونها مراقبت به عمل بیارن تا این که آماده برداشت بشن. بعد نوبت کسانی میرسه که اونها رو میچینن و بسته‌بندی و توزیع میکنن. بعد از اون دستاندرکاران حمل و نقل که شب و روز مسافت زیادی رانندگی میکنن.
تمام این انسان‌ها و افراد به طرز بسیار هماهنگی با همدیگه کار میکنن تا مواد غذایی و انواع میوه و سبزیجات تازه به دست تو برسه و در تمام طول سال در دسترست باشه. راجع به پرورش دهندگان گوشت، ماهیگیرها، دامداران، کشاورزان و به عمل آورندگان چای و قهوه و تمام شرکت‌های بسته‌بندی غذایی که به شکلی خستگی ناپذیر برای تولید غذایی که ما می‌خوریم کار می‌کنن فکر کن. تولید مواد غذایی جهانی هر روز به شکل خیره کننده‌ای با هماهنگی کامل انجام میشه و وقتی فکرشو کنی باورت نمیشه که چطور این همه آدم برای نگهداری چرخه غذایی جهانی و نوشابه‌های فروشگاه‌ها، رستوران‌ها، سوپرمارکت‌ها، کافه‌ها، هواپیماها، مدارس، بیمارستان‌ها و تک تک خونه‌های طبیعته. چون اگر طبیعت خاک و مواد خوراکی و آب لازم برای رشد این مواد رو در اختیار ما نمیذاشت، ما چیزی برای خوردن نداشتیم. گفتم آب. بدون آب هیچ نوع ماده خوراکی، گیاه، حیوان یا حیات بشری وجود نداره. ما برای پختن غذا، رشد مواد غذایی، نگهداری از باغچه‌ها و استفاده از حمام و دستشویی یا هر وسیله نقلیه‌ای که حرکت میکنه، تأمین مایحتاج بیمارستان‌ها و سوخت، بهره برداری از معادن و کارخونه‌های صنعتی، امکان پذیری حمل و نقل، جاده سازی، تهیه پوشاک و هر نوع مایحتاج مصرفی و لوازم برقی روی کره زمین، تهیه پلاستیک، شیشه، فلز، داروهای نجات بخش زندگی، ساختن خونه و هر ساختمان و دم و دستگاه دیگه‌ای محتاج آب هستیم و آب بدن ما رو هم زنده نگه می‌داره. آب حیاتی و لذت بخش. ما بدون آب و غذا کجا بودیم؟ به سادگی وجود نداشتیم. هیچ کدوم از افراد خانواده و دوستانمون هم وجود نداشتن. اصلا امروز و فردایی برامون وجود نداشت. اما حالا روی این سیاره زیبای زمین در کنار هم هستیم، با سختی ها و چالش ها و لذت های سرمست کننده زندگی می کنیم. اون هم فقط به دلیل مواهب الهی آب و غذا. قبل از خوردن و آشامیدن هر چیزی به عنوان شکرگزاری و سپاس از اعجاز آب و غذا فقط کافی عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیاری. اما مسئله شگفت‌انگیز اینه که وقتی تو برای غذا و آب شاکر باشی، این مسئله نه تنها در زندگیت بلکه در ذخیره جهانی هم تأثیر میذاره. در واقع اگر تعداد کافی از مردم برای غذا و آب شکرگزار باشن، در اصل به مردمی که قحطی زده و محتاج هستند کمک میشه. بر اساس قانون جذب و قانون کنش و واکنش نیوتن، عمل شکرگزاری جمعی واکنش جمعی مساوی و برابر ایجاد میکنه و همین امر موجب تغییر شرایط کمبود مواد غذایی و آب برای هر فردی روی کره خاکی میشه. به علاوه اون شکرگزاری برای آب و غذا موجب تداوم اعجاز در زندگی تو میشه و همینطور در هر جنبه دیگه ای از زندگیت هم که برای تو عزیزه و هر چی که دوست داری و در آرزوش هستی نفوذ میکنه و موجب جذب اونها هم میشه. در دورانهای قدیم مردم اعتقاد داشتند که وقتی به آب و غذای خودت با شکرگزاری برکت بدی، اونها رو پالایش میکنی. تصورش رو بکن، اگر ساختار انرژی غذاها و نوشیدنیها با تمرکز بر شکرگزاری بابت اونها دگرگون بشه و اونها رو پاکیزه کنه، اون چیزی که مصرف میکنی چه تأثیر اساسی ماندگاری در سلامت جسمانیت داره؟ یکی از راه‌های برخورداری از اعجاز شکرگزاری بابت غذا و نوشیدنی در واقع اینه که از چیزی که میخوری و مینوشی لذت ببری. وقتی تو از طعم و بوی غذا و نوشیدنیت خوشت بیاد و ازش لذت ببری، در اصل از اونها قدردانی میکنی و خدا رو شاکر هستی.
برای کسب تجربه دفعه بعدی که در حال خوردن یا آشامیدن هستی، وقتی دهانت پره، روی طعم و مزه نوشیدنی یا غذا در دهانت قبل از اینکه اونها رو قورت بدی تمرکز کن تا متوجه بشی که وقتی روی غذا یا نوشیدنی در دهانت تمرکز میکنی و مزه اون رو در نظر میگیری چه لذتی ازش میبری و اونجوری به نظر میرسه که طعم و بوی اون برجسته میشه. وقتی هم تمرکز نداشته باشی طعم اونها به گونه شگرفی ضعیف میشه و همینطور انرژی تمرکز و شکرگزاری توئه که فوری طعم غذا رو تشدید و بهتر میکنه. پس روز 8 قبل از اینکه چیزی بخوری یا بنوشی، خواه وعده غذا باشه و خواه میوه، تنقلات یا آب، لحظه‌ای دست نگهدار و ببین داری چی میخوری و اون وقت در ذهنت یا با صدای بلند عبارت اعجازآمیز خدای شکرت یا پروردگارا سپاس رو بگو و اگر امکانش بود لقمه‌ای رو در دهانت بذار و واقعاً از طعم اون لذت ببر. این کار نه تنها باعث میشه بیشتر لذت ببری، بلکه به تو کمک میکنه هرچی بیشتر شکرگزاری رو احساس کنی. همینطور میتونی کاری رو که من انجام میدم و کمکم میکنه تا حد بیشتری حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنم امتحان کنی. من وقتی عبارت اعجازآمیز خدای شکرت رو میگم، انگشتانم رو بالای غذا یا آشامیدنی حرکت میدم طوری که انگار روی اونها گرد معجزه آمیزی میپاشم و مجسم میکنم که این گرد اعجازآمیز بلافاصله همه جا رو لمس، پاکیزه و مطهر میکنه. انجام این کار واقعاً به من کمک کرده که احساس کنم شکرگزاری ماده اعجازآمیزیه و دلم میخواد اون رو به هر چی که میخورم و مینوشم اضافه کنم. یا میتونی مجسم کنی که نمکدونی پر از گرد اعجازآمیز داری و با تکون دادن اون گرد رو روی غذایی که میخوری یا مینوشی بپاشی. اگر هر موقع از روز قبل از خوردن یا آشامیدن فراموش کردی عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیاری، به محض اینکه یادت اومد چشماتو ببند و اون موقعی رو که فراموش کردی مجسم کن، یعنی پیش از خوردن یا نوشیدن. بعد یه لحظه خودت رو در اون وضعی که قبل از خوردن و نوشیدن بودی مجسم کن و عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس رو به زبون بیار. اگر چندین و چند بار تو روز یادت رفت بابت غذا و نوشیدنی شکر به جا بیاری، همین تمرین رو فردا هم تکرار کن. به صلاحت نیست حتی یک روز هم شکرگزاری رو از دست بدی. آرزوهای تو به اون وابسته است. شاکر بودن برای موارد ساده زندگی مثل غذا و آب که به نظر ساده میان، نشانه ای از عمیق‌ترین اظهار شکرگزاریه. وقتی درجه ای از حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنی، متوجه میشی که اعجاز رخ میده. پیش از پایان موارد شکرگزاری روز 8 باز یادآوری میکنم که 10 نعمت و 10 موهبتی رو که در حال حاضر داری یا قبلا داشتی یا دوست داری که داشته باشی بنویسی و برای هر کدوم از اونها 3 بار خدایا شکرت، خدایا شکر. 28 روز با شکرگزاری. روز 9 جذب کننده پول. شکرگزاری یعنی ثروت و آه و ناله یعنی تهیدستی. این قانون طلایی کل زندگیه، خواه در زمینه سلامت باشه و خواه شغل، روابط یا حتی پول. هرچی بیشتر برای پولی که الان داری خدا رو شکر کنی، هر قدر هم که این پول کم باشه پول بیشتری گیرت میاد و هرچی بیشتر در مورد پول آه و ناله کنی متاسفانه فقیرتر میشی. بنده خودم بارها و بارها این 2 حالت رو امتحان کردم و هر وقت شکرگزار مقدار کم پولم بودم باز هم پول بیشتری گیرم اومده و به هم رسیده و هر وقت آه و ناله کردم و ناراحت بودم متاسفانه همون رو هم از دست دادم. تمرین معجزه آسای روز 9 یکی از مهمترین انگیزه های مردمی که در مورد پول آه و ناله میکنن به عمل شکرگزاری تبدیل میکنه.
بنابراین شکرگزاری قدرتی مضاعف داره که شرایط مالی تو رو متحول کنه. تو با جایگزین کردن شکرگزاری به جای آه و ناله که تو رو فقیرتر میکنه چون نمیتونی حال و هواشو کسب کنی، اما در واقع تو برای دریافت پول بیشتر تو زندگیت باید دقیقاً همین کارو بکنی. برای برخورداری از زندگی غنی تو باید برای هر چیزی که به پول ربط داره خدا رو شکر کنی. اینکه چشم دیدن قبض‌ها و صورت حساب‌ها و پرداختیات رو نداشته باشی حکم شکرگزاری رو نداره. تو دقیقاً باید وارونه عمل کنی، یعنی باید برای کالاها یا خدماتی که در قبال هزینه‌ها دریافت می‌کنی خدا رو شاکر باشی. این یک کار بسیار آسونه و تأثیر جاودانه و فوق‌العاده‌ای در پول موجود تو زندگیت خواهد گذاشت. در واقع تو جاذب پول میشی. به منظور شاکر بودن بابت هزینه‌ها در نظر بگیر از خدمات یا کالاهایی که هزینه بر بوده چقدر به تو منفعت رسیده. اگر بابت اجاره یا قسط خونه است خدا رو شکر کن که سرپناهی داری و در اون زندگی میکنی. فکر کردی به این که چی میشد اگر تو فقط در صورتی میتونستی تو خونه زندگی کنی که همه پولش رو داشتی از قبل و پسنداز کرده بودی تا بتونی کل پول خونه رو نقدن بپردازی؟ چی میشد اگر جایی به نام بنگاه معاملات املاک یا مکانی برای اجاره وجود نداشت؟ در این صورت بیشتر ما مردم مجبور بودیم تو خیابونا زندگی کنیم. بنابراین از بنگاه‌های معاملات املاک یا صاحب خونه ها قدردانی کن، چون این امکان رو برات ایجاد میکنه که در خونه یا آپارتمانی که دوست داری زندگی کنی. وقتی میخوای پول قبض گاز یا برق رو بپردازی، گرما یا خنکی حاصل از اون رو که نصیبت میشه و آب گرم حموم یا هر وسیله برقی که از صدقه سر این خدمات میتونی از اونها استفاده کنی در نظر بیار، مثل کولر، بخاری، شوفاژ و الی آخر. وقتی پول قبض تلفن یا اینترنت رو میپردازی فکر کن چقدر زندگی برات سخت میشد اگر مجبور بودی برای ارتباط با هر کسی مسافت زیادی رو از این طرف شهر به اون طرف شهر بری، یا از این سر کشور به اون سر کشور، یا این سر دنیا به اون سر دنیا بری. در نظر بیار چند بار به دوستان و اعضای خانوادت تلفن میکنی در طول روز و هفته و ماه و سال، یا براشون ایمیل میفرستی یا ازشون ایمیل دریافت میکنی، یا از طریق اپلیکیشن هایی مثل تلگرام با اونها در ارتباط هستی، و یا حتی از طریق اینترنت چطور میتونی فوراً به اطلاعاتی که میخوای دسترسی پیدا کنی. همه اینها به لطف وجود یه شرکت خدماتی اینترنتیه که تمام این خدمات فوق‌العاده رو در دسترس تو قرار میده. پس خدا رو بابت اونها شکر کن. خود من از زمانی که قدرت فوق‌العاده شکرگزاری رو کشف کردم، موقع پرداخت تک تک قبض هام عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت پرداخت شد رو روی اونها می نویسم و هرگز یکی از اونها هم از دستم در نمیره. میشد زمانهایی که پولی برای پرداخت قبض هام نداشتم، باز هم اون زمان از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری استفاده می کردم و در عوض روی قبض هام می نوشتم خدایا از بابت پول متشکرم. بعد که پرداختشون می کردم روی اونها در ادامه جمله قبلی می نوشتم خدایا شکرت پرداخت شد. پس تو هم در روز نهم قراره همین کار رو انجام بدی. هر قبض پرداخت نشده‌ای که داری رو بردار و با نوشتن خدایا از بابت پول متشکرم روی اون از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری بهره ببر و حال و هوای شکرگزاری و بابت داشتن پول پرداخت هزینه‌هات احساس کن، خواه پول داشته باشی و خواه نداشته باشی. بعد از اون 10 قبضی رو که قبلا پرداخت کردی بردار و روی هر کدومشون عبارت اعجازآمیز خدای شکرت پرداخت شد رو بنویس. زمان نوشتن روی هر کدوم از صورت حساب‌ها و قبض‌های پرداخت شده حتی الامکان حال و هوای شکرگزاری و مثل زمانی که پول پرداخت قبض‌هات رو داشتی احساس کن.
هرچی بیشتر بتونی برای قبض‌های پرداختیت شکرگزاری کنی، به طرز معجزه‌آسایی پول بیشتری به سمت تو جذب میشه. از روز 9 به بعد این میتونه جزو تمرینات منظم و همیشگی تو باشه که هر موقع میخوای هزینه ای رو پرداخت کنی، کمی درباره خدمات عالی و فوق‌العاده‌ای که در قبال اون قبض دریافت میکنی فکر کنی و روی قبض عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت پرداخت شد رو بنویسی. اگر پولی برای پرداخت صورت حسابات نداری، از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری استفاده کن و بنویس خدایا بابت پول متشکرم و حال و هوای این رو همونطور که خدا رو شکر میکنی احساس کن، چون برای پرداخت قبض‌هات پول داری. احساس شکرگزاری برای پولی که پرداخت کردی دریافت بیشتر پول رو تضمین میکنه. شکرگزاری مثل یک نخ طلایی مغناطیسی به پول تو متصله. بنابراین وقتی پولی میدی همیشه پول به خودت برمیگرده. یه زمان همون اندازه، یه زمان دیگه 10 برابر و گاهی هم 100 برابر. وفور پولی که به تو برمیگرده به مقدار پولی که میدی بستگی نداره، بلکه به میزان احساس شکرگزاریت بستگی داره. به طور مثال میزان و احساس شکرگزاری تو برای پرداخت 50,000 تومان میتونه به اندازه 100,000 تومان یا حتی 1,000,000 تومان به تو برگردونه. پیش از پایان تمرین معجزه‌آسای شماره 9 شکرگزاری یعنی جذب کننده پول، باید یادآوری کنم بهت که 10 نعمت یا موهبت الهی روزانه رو بنویس و حتما هر شب که میخوای بخوابی یادداشت شکرگزاری تو در دست بگیر و بابت اتفاق خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شکر کن. بسیار خوب دوست خوبم، این هم از تمرین معجزه‌آسای شماره 9 شکرگزاری یعنی جذب کننده پول. تا تمرین شماره 10 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار. دوستت دارم و ما باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 10، گرد معجزه‌آسای سپاسگزاری. یک آموزه معنوی اظهار می‌داره که چندین برابر اون چیزی که ما صمیمانه به فرد دیگه‌ای بدیم به خودمون برمیگرده. بنابراین قدردان بودن و ابراز تشکر به یک فرد دیگه بابت اون چه از اون دریافت می‌کنی نه تنها ضروری بلکه برای بهبود زندگیت اساسیه. شکرگزاری دارای انرژی قدرتمندیه. بنابراین انرژی قدردانی رو به هر سمتی که تنظیم کنی، به سمت هر کسی که تنظیم کنی به همون جا میره. اگر انرژی تشکر رو مثل گرد معجزه‌آسای درخشنده‌ای در نظر بگیری یا وقتی از اون فرد بابت لطفی که در حق تو کرده تشکر کنی، در اصل روی اون فرد گرد معجزه‌آسا میپاشی. انرژی قدرتمند و مثبت گرد معجزه‌آسا رو به هر کسی که بپاشی به اون میرسه و در اون تأثیر میذاره. بیشتر ما مردم هر روز با افراد زیادی در تماس هستیم، به صورت تلفنی، از طریق ایمیل و یا رو در سر کار، در فروشگاه‌ها، رستوران‌ها، آسانسور، اتوبوس و قطار. و در بسیاری از موارد با افرادی تماس داریم که سزاوار قدردانی ما هستند، چون از اونها چیزی دریافت میکنیم. افرادی رو در نظر بیار که در طول یک روز معمولی با اونها مواجه میشی و به نوعی به تو خدمت میکنن، مثل کسانی که در فروشگاه یا رستوران کار میکنن، رانندگان اتوبوس یا تاکسی، کارمندان مؤسسات خدماتی، متصدی یک خشکشویی یا کارکنان محل کار خودت. افرادی که کارمند مؤسسات خدماتی هستند به نحوی به تو خدمت میکنن و تو خدمت اونها رو دریافت میکنی. اگر در ازای خدمتشون از اونها قدردانی نکنی، با این حساب تو قدردان نیستی و جاری شدن موارد خوب رو به زندگیت متوقف میکنی. مامورای راهنمایی و رانندگی رو در نظر بیار که سیستم حمل و نقل ما رو ایمن نگه میدارن
یا ماموران برق، گاز، آب و جاده سازی، به نظافتچیای شهرت که خیابونها، توالت‌های عمومی، قطارها، اتوبوس‌ها، هواپیماها، بیمارستان‌ها، رستوران‌ها، سوپرمارکت‌ها، ادارات و شرکت‌ها رو نظافت می‌کنن توجه کن. تو که شخصا نمیتونی از تمام اونها سپاسگزاری کنی، اما دفعه بعد که از کنار هر کدوم از اونها رد شدی، با گفتن متشکرم میتونی گرد معجزه‌آسا رو روی اونها بپاشی. دفعه بعد که پشت میز تر و تمیزت نشستی، یا وقتی در پیاده‌روی تمیز قدم میزنی، یا بر روی کف پوشی صیقلی قدم برمیداری، میتونی قدردان اونها باشی. وقتی در کافه یا رستوران هستی، با گفتن عبارت متشکرم به هر کسی که به تو خدمت میکنه، گرد معجزه‌آسا رو به روی اون میپاشی. خواه میز رو تمیز کنه، خواه به تو صورت غذا بده، سفارش غذات رو بگیره، لیوانت رو پر از آب کنه، غذای سفارشیت رو بیاره، ظروف روی میزت رو برداره، صورت حسابت رو به تو بده یا بقیه پولت رو بهت پس بده. در سوپرمارکت یا فروشگاه چنانچه در حال پرداخت پول و بردن کالا هستی، با گفتن متشکرم گرد معجزه‌آسا رو روی کسی که اجناس تو رو در پاکت میذاره بپاش. در هر کجا، در فروشگاه، رستوران، فرودگاه، هواپیما، هر جایی که میری، میتونی بابت خدمتی که خدمه اونجا یا کسانی که در اونجا کار میکنن به تو میکنن ازشون سپاسگزار باشی و بگی متشکرم. در این صورت گرد معجزه‌آسای متشکرم بر روی اونها ریخته میشه. گاهی اوقات موقع خدمت رسانی با فردی مواجه میشی که بی‌ادبانه با تو رفتار میکنه و اون توجهی رو که معتقدی سزاوارش هستی به تو نداره. در چنین موقعیت‌هایی سپاسگزاری بسیار بسیار سخته، اما تشکر تو که به رفتار دیگران وابسته نیست. در هر شرایطی شکرگزاری رو انتخاب کن. اعجاز رو در زندگیت انتخاب کن. شاید یادآوری این مطلب به تو کمک کنه که وقتی با چنین فردی روبرو میشی خبر نداری که اون چه مشکلاتی داره. شاید حالش خوب نباشه، شاید عزیزی رو از دست داده یا فاتحه ازدواجش خونده شده باشه، شاید در زندگی درمونده و جون به لب شده باشه. شاید قدردانی و لطف تو اعجازآمیزترین اتفاقی باشه که اون روز براش میفته. پس با همه مهربان باش، چون برخورد و جر و بحث با هر کسی کشمکشی دشوار و سخته. اگر تلفنی از کسی بابت کمکش به تو تشکر میکنی، فقط یک متشکرم خشک و خالی نگو و در عوض برای سپاسگزاریت دلیل بیار. به عنوان مثال بگو بابت کمکت از تو متشکرم، یا متشکرم که تمام اطلاعات رو به من دادی، یا اینکه متشکرم از اینکه این همه برای من وقت صرف کردی و برام توضیح دادی، و یا متشکرم که این وضعیت رو برام رفع کردی. وقتی این عمل ساده رو انجام بدی، خودت هم از واکنش اون فرد مات و مبهوت میشی، چون اون صداقت تو رو حس میکنه. ما باید این روش رو در جامعه امروزی کشورمون بسط و گسترش بدیم تا آروم آروم همه چیز در این جامعه روال عادی و عاشقانش رو به دست بیاره. وقتی از کسی تشکر میکنی به صورتش نگاه کن. مردم قدردانی تو رو احساس نمی کنن یا گرد معجزه‌آسات رو دریافت نمی کنن مگر اینکه مستقیما به اونها نگاه کنی. اگر عبارت متشکرم رو به هوا بگی یا سرت رو پایین بندازی و به تلفن همراهت نگاه کنی، فرصت کمک به فرد یا دگرگونی زندگی تو از دست میدی. یادت باشه که همیشه هر عملی عکس‌العملی برابر داره. اگر واقعا گفتن عبارت متشکرم از ته دل باشه، طرف مقابل اون رو احساس میکنه و تو نه تنها باعث میشی به فرد دیگه‌ای واقعا حس خوبی دست بده، بلکه سپاسگزاریت تو رو سرشار از شادی و شعفی غیر قابل وصف میکنه. در تمرین روز 10 گرد معجزه‌آسای سپاسگزاری و برای افرادی که به تو خدمت میکنن همراهت داشته باش و به دنبال فرصتی باش تا با گفتن عبارت متشکرم اون گرد درخشان رو روی اونها بپاشی. در روز 10 دست کم از 10 نفر که هر کدوم به نوعی به تو خدمت میکنن تشکر کن.
تو میتونی به طور ذهنی از افرادی که به تو خدمت میکنن و تو از خدمت اونها بهره‌مند میشی سپاسگزاری کنی. به هر حال گرد معجزه آسای سپاسگزاری به اونها میرسه. به طور مثال به طور ذهنی به خودت بگو من واقعا سپاسگزار رفتگرانم که از کله سحر کار میکنن تا مطمئن بشن خیابونها تمیز و عاری از آشغاله. من هرگز تصورشو هم نمی کردم که تا این حد برای چنین خدمات 24 ساعته‌ای سپاسگزار باشم. متشکرم. حواست باشه حساب 10 نفری که بنا بود از اونها تشکر کنی و گرد سپاسگزاری رو روی اونها بپاشی داشته باشی. اگر تو مجسم کنی که گرد معجزه آسای درخشان روی مردم پاشیده میشه، وقتی از اونها تشکر میکنی تصویری داری از اون چیزی که واقعا در عرصه نامرئی با قدرت سپاسگزاری رخ میده. این تصور ذهنی به تو کمک میکنه تا بر این باور باشی و بدونی که گرد سپاسگزاری واقعاً به مردم میرسه و برای کمک به بهبود زندگیشون قابل دسترسه و هر بار که گرد سپاسگزاری رو روی فرد دیگه‌ای بپاشی همون به خودت برمیگرده و تو زندگیت تأثیر میذاره. اگر روز 10 در خونه هستی بشین و لحظاتی رو به یاد بیار که مردم در حق تو لطف کردن. بعد اونها رو با خودکار روی کاغذی بنویس یا در دفترچه خاطراتت یادداشت کن یا حتی میتونی در گوشی موبایلت یا کامپیوترت یادداشت کنی. شاید این لطف به صورت تلفنی بوده باشه یا کسی که قرار بوده مشکلات تو رو حل و فصل کنه یا حتی خدماتی که از یک پستچی، رفتگر یا حتی از شاگرد مغازه فروشگاه سر محلتون. تمام این موارد رو به صورت یک فهرستی در 10 مورد که مردم به تو خدمت کردن بنویس و با گفتن عبارت متشکرم گرد معجزه آسا رو روی تک تک اونها بپاش. در انتها باز هم یادآوری میکنم 10 مورد و 10 نعمت و موهبت الهی که در زندگیت وجود داشته، وجود داره و میخوای در آینده برات اتفاق بیفته رو بنویس و بابتشون شکرگزار باش. و همچنین هر شب زمان خواب یادت باشه که برگه شکرگزاریت رو در کف دست بگیری و بابت اتفاق خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شاکر باشی. خب دوست خوبم، اطلاعات شکرگزاری روز 10 هم به پایان رسید. تا فردا که شکرگزاری روز 11 رو برات میگم میسپارمت. 28 روز با شکرگزاری. روز 11 صبح خارق العاده. راحت ترین و ساده ترین روش مطمئن شدن از این که روزی که در پیش داری مملو از اعجازه سرشار کردن صبح خودت با شکرگزاریه. وقتی شکرگزاری رو به برنامه‌های صبحگاهیت ضمیمه کنی مزایای معجزه‌آسای اون رو در طول روز احساس و درک می‌کنی. هر روز صبح مملو از فرصت‌هایی برای شکرگزاری که نه باعث کاهش فعالیت و کندی تو در کارها میشه و نه وقت اضافی میطلبه، چون سرگرم هر کاری که باشی میتونی اونو به طور طبیعی انجام بدی. سرشار کردن صبح خودت با شکرگزاری پاداشی مضاعف داره، چون در اوقات رسیدگی به امور روزمره میتونی با افکار منفی بدون اینکه حواست به این موضوع باشه بیشترین لطمه رو به خودت بزنی. هنگامی که ذهن تو بر موارد قابل شکرگزاری کف اتاق و لمس میکنه بگو خدایا شکرت. دستشویی یا همون داری؟ خدایا شکرت. میتونی شیر آب رو باز کنی و فوری آب تازه و تمیز دریافت کنی؟ پروردگارا سپاس. تمام آدم‌هایی رو در نظر بیار که گودال حفر میکنن و لوله های آب رو در سراسر کشور، در شهر خودت و در طول خیابونها تا خونت کار میذارن تا تو شیر آب باز کنی و آب مطبوع و تمیز و گرم به دستت برسه. پس خدایا شکرت. یا بتونی خمیر دندونت رو روی مسواک بریزی و مسواک کنی، پس بگو پروردگارا سپاس. بدون شکرگزاری روز خوشایندی رو آغاز نمی کنی. از بابت حوله، صابون، آینه و همه چیز در حمام و دستشویی که حال و هوای تر و تازگی و آماده برای روز رو به تو میدن، خدا رو شکر کن. موقع لباس پوشیدن فکرشو بکن.
تو چقدر خوششانس هستی که لباس داری و از بین اونها میتونی لباسی برای پوشیدن انتخاب کنی. از خدایا شکرت. در نظر بیار چقدر آدم دستن در کار تهیه انواع وسایل لازم برای لباسی هستن که به تن داری و فقط یک روز اون رو میپوشی. احتمال داره لباسایی که تو در یک روز به تن میکنی از کشورهای مختلف از سراسر کره زمین اومده باشه. با تشکر از تک تک دستن در کارانش بگو خدایا شکرت. تو کفش داری؟ خوش به حالت. زندگی رو بدون کفش تصور کن. خدایا شکرت از بابت کفش. جی بی پرینسلی میگه من همیشه از چشمانداز روزی جدید، تلاشی تازه، شروعی دیگر و چه بسا با ذره‌ای معجزه چشم به راه فراسوی صبحی شادی‌آور بودم. با تمرین فشرده شکرگزاری و ادغام معجزه شکرگزاری به برنامه روزمره صبحگاهی، روز 11 رو تا جایی که میتونی خوشایند کن. از لحظه‌ای که چشمات رو باز میکنی تا وقتی کفشهات رو میپوشی و آماده میشی، عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو برای هر چی که به اون دست میزنی و ازش استفاده میکنی در ذهنت بگو. مهم نیست که تو صبحها اول به حمام میری یا لباس میپوشی. به هر حال میتونی از تمرین معجزه‌آسای صبحگاهی به عنوان راهنما استفاده کنی و اون رو در هر کاری که جزو برنامه روزمره صبحگاهیته به کار ببری. اگر از خواب که بلند میشی اول صبحانه میخوری، به هر چیزی برای صبحانه دست میزنی و از اون استفاده میکنی، عبارت معجزه‌آسای خدایا شکرت رو بگو. از بابت قهوه، چای، آب میوه یا صبحانت خدا رو شکر کن. این کار باعث میشه صبح دلپذیری داشته باشی و انرژی لازم برای روزت رو به تو میده. از بابت لوازم برقی آشپزخونه که برای صبحونه ازشون استفاده میکنی، یخچال، اجاق گاز، توستر، قهوه ساز یا کتری، خدا رو بابت همه اینها شاکر باش. من خودم هر روز بدون استثناء به محض اینکه یکی از پاهام به کف اتاق میرسه میگم خدایا و با پای دیگم که زمین رو لمس میکنه میگم شکرت. بنابراین هر روز وقتی پاهام برای اولین بار با زمین تماس پیدا میکنه میگم خدایا شکرت. وقتی به سمت دستشویی میرم یا به سمت حمام، با هر قدمی که برمیدارم در ذهنم عبارت اعجازآفرین پروردگارا سپاس رو میگم. وقتی در حمام یا دستشویی هستم، به هر چی که دست میزنم و ازش استفاده میکنم به تکرار ذهنی خدایا شکرت یا پروردگارا سپاس ادامه میدم. هنگامی که لباس پوشیدم و برای شروع روز جدید آماده‌ام، اونقدر احساس شادی میکنم که سر از پا نمیشناسم و موقعی که اون خوشحالی رو حس میکنم پی میبرم که شکرگزاریم مؤثر بوده و تضمینی برای من اعلا برد. حرفی که زدی باعث شد دل و جرأت پیدا کنم تا دنبال آرزوهام برم. الان به آرزوهام رسیدم. از این بابت بسیار خوشحالم. همه این اتفاقات خوب تو زندگیم بر اثر حرفایی بود که اون روز به من زدی. رامین، ازت متشکرم. خیلی مهمه که دلیل قدردانیت رو بگی. نگو که بیش از حد نمیتونی بگی. در عوض هر قدر بیشتر بگی، بیشتر احساس قدردانی میکنی و نتیجه شگفت‌انگیزتر میشه. خودت متوجه میشی که با انجام این تمرین اعجاز در زندگیت سرشار میشه. این تمرین مؤثرترین تمرینیه که از بین همه تمرینات میتونی انجامش بدی. اگر در وضعیتی نیستی که بتونی با صدای بلند حرف بزنی، میتونی حرفاتو به طرف مربوطه و مقابلت بنویسی و درست مثل نامه نوشتن اونو مخاطب قرار بدی. وقتی این تمرین رو کامل کردی، در حال و هوای تو تحول زیادی اتفاق میفته. همیشه اولین و مهمترین گواه قدرت شکرگزاری اینه که تو شاد میشی و دومین گواه قدرت شکرگزاری اینه که مواردی اعجاب انگیز رو جذب میکنی و انگار همه اینها بازم کافی نیست. شادی و سروری که بعد از تمرین شکرگزاری احساس میکنی جاذب موارد شگفت‌انگیزتر میشه که حتی تو رو خوشحالتر میکنه. این اعجاز زندگیه و این اعجاز قدرت شکرگزاری.
در پایان تمرین معجزه‌آسای شماره 12 یا روز 12، یعنی افراد خارق العاده‌ای که باعث دگرگونی تو شدن، حتما یادت باشه که 10 تا نعمت یا 10 موهبت الهی که در زندگیت داشتی، داری و میخوای داشته باشی رو بنویسی و بابت همشون شکرگزاری کنی و حتما در آخر شب و قبل از خواب برگه شکرگزاریت رو دستت بگیر و بابت اتفاق خوبی که در طول روز 12 برات افتاده از خداوند سپاسگزار باش. خب تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 13 یا برنامه روز 13 تو رو می سپارم به آغوش عاشق پروردگار. دوست عزیزم، دوست دارم، ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 14، روزی خارق العاده داشته باش. برای اینکه اعجازانگیزترین روز زندگی تو به چشم ببینی و اون رو از سر بگذرونی، میتونی قبل از اینکه روزت رو آغاز کنی بابت تمام روز خدا رو شاکر باشی. برای داشتن یک روز خارق العاده صرفاً و فقط برنامه‌های کاری روزانت رو مرور کن و عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو برای هر کدوم از اونها قبل از این که شروعشون کنی بگو. انجام این کار راحت ترین کار دنیاست. فقط چند دقیقه طول میکشه، اما تغییری که در روزت ایجاد میکنه مبهوت کننده است. شاکر بودن از پیش از طریق قانون جذب و روزی معجزه‌آسا خلق میکنه. وقتی خدا رو شکر کنی که تجارب کل روزت خوب از آب در بیاد، بی برو برگرد تجاربی خوب رو هم از سر میگذرونی. اگر باورت نمیشه که قدرت تأثیرگذاری فوق‌العاده‌ای در وضعیت‌های روزانت داری، درباره اوقاتی فکر کن که عبوس یا بداخلاق از خواب بیدار شدی و روز خودت رو آغاز کردی و اوضاع یکی بعد از دیگری ناجور و بد از آب در اومده و در انتها در پایان روز صدات در اومده که چرا روزت اینقدر بد بوده، انگار که روز ناجور تصادفی پیش اومده. خب تنها دلیلی که باعث شده تو یک روز ناخوشایند داشته باشی این بوده که از کله سحر عبوس و بدخلق بودی و همین بدخلقیت عاملی شده تا کارهای روزت تا آخر شب پشت سر هم خراب بشه. حتی عبوس و بدخلق بیدار شدن هم تصادفی نیست، چون به این مفهومه که تو با تفکرات منفی در مورد مسئله یا مسائلی به خواب رفتی و صبح همونجوری از خواب بیدار شدی بدون اینکه شاید حتی خودت متوجه شده باشی. درست به همین دلیله که هر شب باید تمرین یادداشت شکرگزاری رو انجام بدی تا مطمئن بشی که با افکار خوب میخوابی. تمرین شبانه و معجزه‌آسای یادداشت شکرگزاری و همراه برشمردن مواهب الهیت در صبح روز بعد خوشخلقی شبانه و صبحگاهیت رو فراهم میکنه و همینها حال و هوای شروع یک روز خوب و فوق‌العاده رو برات تضمین میکنن. برای داشتن یک روز معجزه‌آسا لازمه که احساس و حال و هوای خوبی داشته باشی. من به غیر از شکرگزاری که در واقع فوراً حال و هوای تو رو عوض میکنه و خوب میکنه چیز دیگه ای سراغ ندارم. هر برنامه‌ای که امروز داری، هم از مسافرت، جلسه، طرح کاری، کار و روزت، با به زبون آوردن عبارت معجزه‌آسای خدای شکرت برای اینکه برنامه‌هات خوب پیش بره، روز خودت رو به روزی شگفت‌انگیز تبدیل کن. اگه از اون دست افرادی هستی که فهرستی روزانه برای انجام کارهای ضروریت می‌نویسی، میتونی فهرست روزانت رو مرور کنی و برای اینکه هر کدوم به خوبی و خوشی انجام شده خدا رو شکر کنی. مهم نیست که این کار رو ذهنی انجام میدی یا مینویسی. مهمترین مسئله اینه که تو احساس کنی حاصل هر برنامه یا فعالیت روزانت به بهترین وجه ممکن داره اتفاق میفته. وقتی تو پیشاپیش برای داشتن یک روز معجزه‌آسا و فوق‌العاده شکرگزاری کنی، هر نوع دردسر و مشکل قبل از اینکه اتفاق بیفته محو میشه. هرچی بیشتر از این تمرین شگفت‌انگیز استفاده کنی، روزهای تو بهتر میشن و از جزئی ترین تا مهمترین کار همه چیز به خوبی در زندگیت پیش میره. روزای پر از چاله چوله هموار میشن و به
جای رخدادهای مستعسل کننده و دردسرساز، روز تو با جریانی شگفت‌انگیز شروع میشه و به نظر میرسه که همه مسائل به طور معجزه آسایی و با کمترین تلاش، بدون دغدغه و فشار عصبی و به مراتب خوشایندتر از پیش، همشون رو به راه میشن. استفاده از شکرگزاری برای داشتن یک روز شگفت‌انگیز از این طریق که پیشاپیش بابت رویدادهای روزانت خدا رو شکر کنی فقط چند دقیقه از وقت تو رو میگیره، اما فقط همین یک تمرین کل زندگیت رو در طول روز متحول و فوق‌العاده میکنه. برای داشتن یک روز شگفت‌انگیز، صبح که از خواب بیدار میشی، قبل از اینکه از تخت خواب بیرون بیای، در حمام یا زمانی که لباس میپوشی، درباره برنامه‌های روزانت فکر کن و برای تک تک اونها که به بهترین وجه میخوای انجام بشه خدا رو شکر کن. حواست باشه که این تمرین شگفت‌انگیز رو در آغاز روز و در یک جلسه انجام بدی. برنامه‌هایی رو که باید برای صبح، بعد از ظهر و یا شب تا موقع خواب انجام. 28 روز با شکرگزاری. روز 15 به گونه‌ای شگفت‌انگیز روابطت را التیام بده. اگر روابطی دشوار و از هم پاشیده داری، از دل شکستگی رنج میبری یا به هر دلیلی از کسی دلخور و آزرده خاطری، با شکرگزاری میتونی اینها رو تغییر بدی. شکرگزاری به طرز معجزه آسایی هر نوع رابطه دشواری رو با شوهر، همسر، برادر، خواهر، شریک، رئیس، مشتری یا همکار، مادر زن، پدر زن، مادر شوهر، پدر شوهر، دوست یا در و همسایه بهبود میبخشه. وقتی ما با رابطه بغرنج یا وضعیتی سخت و چالش برانگیز در روابطمون مواجه هستیم، تقریباً در تمام موارد حتی یک ذره هم در برابر طرف مقابلمون قدردان نیست. در عوضش درگیر نکوهش اون فرد بابت مشکلاتی هستیم که با اون داشتیم و این یعنی ما نقشی در شکرگزاری نداریم. سرزنش هرگز رابطه ای رو بهبود نمی بخشه و زندگیت رو هرگز بهتر نمی کنه. در واقع هر قدر بیشتر ملامت کنی، رابطت خرابتر و زندگیت بدتر میشه. چه در مورد روابط فعلیت و چه روابط گذشته، اگر تو نسبت به طرف مقابلت احساس بدی داری، تمرین شکرگزاری این احساس بد رو از بین میبره. چرا دلت میخواد احساس ناخوشایند تو در مورد کس دیگه‌ای محو کنی؟ در دل نگاه داشتن عصبانیت مانند در دست گرفتن زغالی گداخته است، با این قصد که آن را به سمت دیگری پرتاب کنی، اما تو هستی که دچار سوختگی میشوی. احساس بد در مورد یک نفر دیگه زندگیت رو میسوزونه، ولی شکرگزاری اون احساس بد رو نابود میکنه. به طور مثال، اگر همسر سابقت از طریق بچه یا بچه‌هات با تو در ارتباطه و رابطتون اصلا خوب نیست، به چهره بچه‌هات نگاه کن و متوجه باش که اگر همسر سابقت نبود، این بچه‌ها الان وجود نداشتن. زندگی بچه‌هات نفیس‌ترین موهبتیه که داری. هر روز به فرزندانت نگاه کن و بابت زندگی اونها از همسر سابقت قدردانی کن. به این ترتیب تو نه تنها صلح و صفا و هماهنگی به روابطت میاری، بلکه با این کار سرمشق فوق‌العاده‌ای برای بچه‌هات خواهی بود تا مهمترین ابزار زندگیشون رو که شکرگزاریه یاد بگیرن. برای تمرین معجزه‌آسای روز 15 باید دنبال زغال گداخته‌ای بگردی که زندگیتو میسوزونه و اونو با شکرگزاری به موردی ارزشمند تبدیل کنی. یه رابطه دشوار و از هم پاشیده و خیلی سخت و به هم ریخته رو که دلت میخواد بهتر بشه انتخاب کن. فرقی هم نمیکنه که اون فردی که میخوای باهاش رابطتو بهتر کنی الان در زندگیت حضور داشته باشه یا رابطه مربوط به گذشته باشه و اون فرد دیگه تو زندگیت نباشه. بعد بشین و فهرستی از 10 ویژگی رو که در مورد اون شخص میپسندیدی و میپسندی بنویس. به گذشته برگرد و درباره سابقه رابطت فکر کن و فهرستی از موارد خوب اون فرد یا فایده هایی که از اون رابطه نصیبت شده رو بنویس. راحت ترین راه برای این کار اینه که به عقب برگردی، به گذشته برگردی و درباره اون چیزی که باعث بدتر شدن یا پایان رابطت شده فکر کنی. اگر اون رابطه هرگز خوب نبوده، ویژگی‌های خوب اون فردو در نظر بیار، چون به هر حال اون حسن هم داشته، خوبی‌هایی هم داشته.
این تمرین معجزه‌آسا در مورد مناسب یا نامناسب بودن کسی نیست. مهم نیست که تو احساس میکنی کسی چه بلایی سرت آورده یا به تو چی گفته و چی نگفته و چه کاری برات نکرده. در هر حال میتونی به طور معجزه‌آسایی ارتباطت رو بهبود ببخشی و برای بهبودی اون ارتباط به طرف مقابلت نیازی نداری. تو هر رابطه‌ای مواردی عالی هم وجود داره. مطمئن باش حتی در روابط دشوار و سخت و به هم خورده و برای ایجاد خیر و برکت در تمام روابط و زندگیت تو باید اون موارد خوب رو پیدا کنی. وقتی کند و کاوت تموم شد و به اون مورد ارزشمند دست پیدا کردی، اون رو یادداشت کن و فرد طرف مقابلت رو به اسم مورد خطاب قرار بده و جمله‌ای رو که برات میگم با قدردانی ابراز کن و بگو. در ابتدای جمله نام فرد رو بگو و در ادامه بگو از تو بابت چه چیزی متشکرم. بذار برات مثال بزنم. علی رضا، بابت دورانی که با هم سپری کردیم از تو سپاسگزارم. هرچند که ازدواجمون به بنبست رسید، اما من خیلی چیزها یاد گرفتم. امروز به مراتب عاقل‌تر از گذشتم و از اون چیزی که از ازدواجمون آموختم در بسیاری از روابط امروزم بهره میبرم. یا یک مثال دیگه، باز علی رضا، بابت تمام کارهایی که انجام دادی و تلاش کردی تا زندگی مشترکمون رو به راه بشه از تو سپاسگزارم، چون 10 سال زندگی مشترک به این معناست که تو سعی خودت رو کردی. یا یک مثال دیگه بزنم، مریم، بابت فرزندانمون قدردان تو هستم. لذتی که هر روز از وجود فرزندانمون نصیبم میشه بدون وجود تو مقدور نبود. و هر مورد دیگه‌ای که در مورد اون شخص و خوبی‌ها و ارزش‌هاش میتونی به یاد بیاری و بنویسی. بعد از اینکه فهرست شکرگزاری 28 روز با شکرگزاری، روز 16 شگفتی و اعجاز در تندرستی. ما باید بیشتر وقتا احساس کنیم که سالم، پر انرژی و سرشار از شادی هستیم، چون همه اینها حق طبیعی ما از بدو تولدمونه. حقیقت امر اینه که عده زیادی از مردم غالباً چنین احساسی ندارن. به هر حال افراد زیادی دچار بیماری و مشکلات جسمانی میشن یا از افسردگی و سایر مشکلات روانی رنج میبرن که تمام اینها حالتی از زوال تندرستیه. شکرگزاری یکی از سریع‌ترین روش‌هاییه که برای برخورداری معجزه‌آسا از سلامت کامل جسمانی و روانی سراغ دارم. تمام معجزات شفا که ناظر روی دادن اونها هستیم فقط حاصل بهبودی فوری در نقطه‌ای از جسم انسانه که قبلا اونطور که باید و شاید سلامت نبوده. اگر معتقدی که شکرگزاری در سلامت و جسم تو اعجاز ایجاد نمی‌کنه، پس برو و از سایت راز هزاران داستان رخداد معجزه در سلامت رو بخون. تحقیقات بیشماری نشون داده که قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری جریان طبیعی سلامت جسمانی و روانی رو افزایش میده و به جسم کمک میکنه که سریعتر تندرست بشه. در ضمن قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری توأم با مراقبت جسمانی و تغذیه خوب و هر نوع امداد پزشکی که دنبال کردنش رو انتخاب کنی کارایی فوق‌العاده‌ای داره. وقتی دچار بیماری هستی قابل درکه که در مورد اون احساس منفی داشته باشی، مثل درماندگی، نگرانی یا ترس، اما احساس منفی در مورد بیماری به هیچ عنوان سلامتت رو به تو بر نمیگردونه. در واقع تأثیر متضاد داره و حتی سلامتت رو کمتر هم میکنه. برای بالا بردن سطح تندرستی و سلامتیت لازمه احساسات خوب رو جایگزین احساسات منفی کنی و شکرگزاری راحت ترین راه برای انجام چنین عملیه. عده زیادی از مردم در خصوص ظاهر خودشون افکار انتقادی دارن و احساس نارضایتی میکنن. متاسفانه این افکار و احساسات هم جریان شگفت‌انگیز سلامت رو کم میکنه. وقتی از چیزی درباره بدنت خوشت نیاد، برای جسمت خدا رو شکر نمی کنی. حتما در این مورد فکر کن. بنابر قانون جذب، گله و شکایت در مورد جسمت مشکلات جسمانی بیشتری برات ایجاد میکنه. بنابراین آه و ناله در مورد جسم، ظاهر و سلامت تو رو هم به خطر میندازه. باز هم بهت یادآوری میکنم،
هر کس شکرگزاری نکند، نعمتهایی هم که دارد از او پس گرفته می شود و هر کس خدا را شکر کند، نعمات بیشتری به او داده می شود و از وفور نعمت برخوردار خواهد شد. احتمال داره که همین الان بیمار یا ناخوش احوال باشی یا حتی کلی درد بکشی، اما حالا که این جملات رو برات میگم در حال دریافت موهبت سلامتی هستی. شکرگزاری در زمان بیماری یا درد خیلی دشواره، اما حتی ذره شکرگزاری کمک میکنه که جریان معجزه‌آسای سلامت جسمانی زیاد بشه. تمرین روز 16 یعنی شگفتی و اعجاز در تندرستی طوری تنظیم شده که میزان سلامت و شادی تو به طرز چشمگیری افزایش پیدا کنه. در ادامه برات میگم که قراره با اقدامی 3 جانبه نتایج بهبود سلامتت رو تسریع کنی. مرحله اول، سلامتی که در گذشته از آن بهره‌مند بودی. در مورد سلامت کامل دوران کودکی، نوجوانی و بزرگسالیت فکر کن. دورانی رو در نظر بیار که احساس می‌کردی پر از انرژی هستی و شاد بودی. این 3 دوره جداگانه رو زمانی که احساس می‌کردی کاملاً بر همه چیز مسلط هستی به یاد بیار و عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو بگو و شکرگزاری صادقانه رو برای اون ایام احساس کن. اگر به عقب برگردی و به لحظات مهم زندگیت نگاه کنی، میتونی به راحتی دوره متفاوتی رو به خاطر بیاری. مرحله دوم، سلامتی که همکنون از آن بهره‌مندی. راجع به سلامتی که همین امروز از اون بهره‌مندی فکر کن و برای تک تک اندام‌ها، دستگاه‌ها و حواس جسمانیت که فعلا در بدنت عالی کار میکنن حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. به دست‌ها، پاها، چشم‌ها، گوش‌ها، کبد، کلیه مغز یا قلبت توجه کن. 5 عملکرد بدنت رو که عالی هستن انتخاب کن و برای هر کدومشون تک به تک عبارت اعجازآفرین خدای شکرت رو بگو. مرحله سوم، سلامتی که دلت می‌خواهد به دست بیاوری. برای تمرین معجزه‌آسای روز 16 یکی از مواردی که دلت میخواد در جسمت بهتر بشه انتخاب کن، اما باید از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای اون به روشی کاملا ویژه استفاده کنی. در مورد وضعیت مطلوب و فوق‌العاده قسمتی که دلت میخواد بهبود پیدا کنه فکر کن. وقتی برای داشتن وضعیت مطلوب قسمتی که میخوای شکرگزاری کنی، اون حالت دلخواه رو به دست میاری. بیشتر زمانها وقتی یک نفر به نوعی بیماری مبتلا میشه، نه تنها راجع به بیماریش خیلی زیاد حرف میزنه، بلکه در مورد اون تحقیق هم میکنه تا اطلاعاتی در مورد بدتر شدن احتمالی بیماریش و پیامدهای نگران کننده اون جمع آوری کنه. به عبارت دیگه میشه گفت اون شخص تمام توجه خودش رو بر بیماریش متمرکز میکنه. به هر حال قانون جذب بیان میکنه که ما نمیتونیم صرفاً با تمرکز بر یک مشکل اونو برطرف کنیم، چون تمرکز بر مشکل فقط اونو بدتر میکنه. در طرف مقابل باید عکس این کار رو انجام بدیم، یعنی حواسمون رو بر وضعیتی مطلوب برای اون قسمتی از بدنمون که ناسالمه متمرکز کنیم و افکار و احساسات خودمون رو به اون معطوف کنیم. شکرگزاری برای حالت مطلوب هر بخشی از بدنمون قدرتمندانه از افکار و احساساتمون استفاده میکنه. بنابراین ما اون رو به سوی خودمون جذب میکنیم، اونم یک ضرب. 1 دقیقه وقت صرف کن و خودت رو در حالت مطلوب جسمانی که دلت میخواد در نظر بیار. در حالی که جسم خودت رو اونطور که دلت میخواد در ذهنت میبینی، خدا رو طوری شکر کن که انگار اون چیزی که میخواستی رو به دست آوردی و داری. بنابراین اگر دلت میخواد هر قسمتی از بدنت بهترین حالت رو پیدا کنه و به طرز معجزه‌آسایی به وضعیت مطلوب برسه، باید این کار رو انجام بدی، یعنی در وضعیت مطلوب خودت رو ببینی و خدا رو بابت اون چیزی که به دست آوردی شکر کنی. یه مورد خیلی جالب هم برات بگم. اگر دلت میخواد وزنت کم یا زیاد بشه، فقط کافی خودت رو در وزن مطلوبت مجسم کنی و خدا رو بابت اون شکر کنی که انگار به اون وزن رسیدی. شکرگزاری این کار رو هم برای تو انجام میده.
به طور کل هر چیزی رو که میخوای بهتر کنی، اول خودت رو در اون حالت مطلوب مجسم کن و بعد خدا رو بابت اون وضعیت مطلوب و فوق‌العاده طوری که انگار اون رو همکنون به دست آوردی شکر کن. بقراط میگه نیروهای طبیعی موجود در درون ما شفادهندگان واقعی بیماری ها هستند. اگر لازم بود میتونی تمرین شگفتی و اعجاز در تندرستی رو هر روز دنبال کنی. همچنین اگر واقعا دلت میخواد بازگشت سلامت معجزه‌آسات رو تسریع کنی، میتونی در یک روز چندین بار این کار رو انجام بدی. اما این یه امر اساسیه که هر موقع افکار یا احساسات منفی در مورد وضعیت فعلی جسمانی یا تندرستی داشتی، از طریق تجسم و شکرگزاری صمیمانه طوری که انگار از قبل به اون چیزی که میخواستی رسیدی، میتونی شرایط مطلوبی که دلت میخواد رو جایگزین اونها کنی. مؤثرترین روش برای تضمین تندرستی به غیر از توجه و مراقبت جسمانی، ادامه دادن به شکرگزاری برای تندرستیه. بسیار خوب دوست خوبم، مطالب مرتبط با تمرین معجزه‌آسای روز 16 هم به پایان رسید. مطمئنم که فراموش نمی کنی 10 موهبت یا نعمت الهی رو هر روز یادداشت کنی و بابت اونها شکرگزار باشی و همچنین هر شب قبل از خواب یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو هر شب قبل از خواب در دست بگیری و بابت اتفاق خوبی که در روز برات افتاده خدا رو شاکر باشی. بسیار خوب دوست نازنینم، تا فردا که مطالب مرتبط با تمرین شکرگزاری روز 17 رو برات میگم، میسپارمت به آغوش گرم و عاشق پروردگار مهربان. دوستت دارم. ماه 28 روز با شکرگزاری. روز 17 چک خارق العاده. وقتی قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری رو به سمت شرایط منفی هدایت کنی، شرایطی ایجاد میشه که به از بین رفتن وضعیت قدیمی تو می انجامه. یعنی وقتی تو خودت رو در موقعیتی قرار میدی که بیشتر بابت پول احساس شکرگزاری کنی تا بابت فقدان پول احساس یأس، شرایطی جدید ایجاد میشه که فقدان پول رو از بین میبره و به گونه‌ای معجزه‌آسا پول بیشتری رو جایگزین اون میکنه. تمام احساسات ناخوشایند در مورد مسائل مادی پولو از تو دور میکنه و میزان پول موجود در زندگیت رو هم حتی کاهش میده. هر وقت در مورد پول احساس بدی داشته باشی، اونو کمی بیشتر کاهش میدی. اگر در مورد پول احساساتی مانند حسادت، سرخوردگی، نگرانی یا ترس داشته باشی، نمیتونی پول بیشتری نصیب خودت کنی. طبق قانون جذب هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه. بنابراین وقتی احساس ناامیدی کنی که پول به اندازه کافی نداری، در شرایط مایوس کننده حادتری که پول کافی در اون جایی نداره قرار میگیری. اگر در مورد پول نگران باشی، در شرایط نگران کننده بیشتری در مورد پول قرار میگیری. اگر در مورد وضعیت مالی احساس ترس کنی، وضعیتی رو نصیب خودت میکنی که احساس ترس تو در مورد پول همینطور بیشتر میشه و تداوم پیدا میکنه. هرچند که شاید برات مشکل باشه، اما باید به وضعیت فعلیت و این که فعلا با فقدان پول مواجه هستی بی‌اعتنا باشی و شکرگزاری راهی تضمین شده برای تو در انجام این کاره. تو همزمان نمیتونی خدا رو برای پول شکر کنی و ناامید هم باشی. تو نمیتونی افکاری سپاسگزارانه در مورد پول داشته باشی و در عین حال نگران پول هم باشی. یا نمیتونی در عین حال که خدا رو در مورد پول شکر میکنی افکار هراس‌انگیز در مورد پول هم داشته باشی. وقتی تو در مورد پول خدا رو شکر کنی، نه تنها افکار و احساسات منفی که پول رو از تو دور میکنه متوقف میکنی، بلکه کاری میکنی که پول بیشتری هم نصیبت بشه. تو از قبل برای پولی که به دست آوردی و دوام دریافت اون شکرگزاری کردی. پس قبل از این که از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای پولی که میخوای استفاده کنی، لازمه که روش‌ها و راه‌های متفاوت و گوناگونی که پول و ثروت رو به زندگیت میاره رو بشناسی. پولی که به سراغت میاد ممکنه از طریق یه چک پیش بینی نشده، افزایش حقوق،
بردن جوایز بانکی یا رسیدن یه پولی به عنوان هدیه از طرف کسی باشه. همچنین وقتی کسی بدون مقدمه صورت حساب چای یا قهوه یا ناهار و شام تو رو بده، یا وقتی در حال خرید کالایی هستی و متوجه بشی که قیمت اون پایین اومده، یا وقتی کسی چیزی رو که نیاز داشتی به عنوان هدیه به تو بده، نتیجه نهایی تک تک این وضعیت‌ها اینه که پول بیشتری به دستت میرسه. پس هر زمانی که چنین موقعیت‌هایی برات پیش اومد از خودت بپرس آیا این وضعیت به این معناست که من پول بیشتری دارم؟ اگر اینطور بود لازمه که بابت پولایی که از این راه‌ها دریافت کردی خدا رو شکر کنی. اگر به دوستت بگی خیال داری وسیله‌ای بخری و دوستت به تو پیشنهاد بده وسیله اونو قرض بگیری چون فعلا لازمش نداره، و یا اینکه قصد مسافرت داشته باشی و از تخفیف ویژه‌ای خبردار بشی و اون رو بگیری، در واقع پول تو به گونه‌ای معجزه‌آسا داره افزایش پیدا میکنه. آیا متوجه وضعیت‌های نامحدودی که میتونی از اونها نفع مادی ببری شدی؟ به احتمال زیاد در گذشته بعضی از این وضعیت‌ها رو داشتی و در اون موقع چه متوجه بودی چه نبودی اینها رخ داده، چون تو خودت اونها رو آگاهانه یا حتی بدون آگاهی جذب کردی. اما وقتی شکرگزاری شیوه زندگیت بشه، تمام مدت وضعیت‌های شگفت‌انگیزی رو جذب می‌کنی. تعداد زیادی از مردم به اون خوششانسی میگن، اما اصلاً مسئله شانس و اقبالی در کار نیست. این قانون کائناته، قانون جذبه. هر شرایطی که باعث بشه پول بیشتری داشته باشی یا چیزی دریافت کنی که ارزش پول داشته باشه، نتیجه شکرگزاریه. تو از این که میدونی این کار رو کردی لذت زیادی احساس میکنی. وقتی لذتت رو با شکرگزاری ترکیب کنی، نیروی جاذبه‌ای واقعی داری که بیشتر و بیشتر وفور نعمت رو جذب میکنه. تمرین معجزه‌آسای روز 17 برای پولی که دلت میخواد به دست بیاری نتایج مبهوت کننده و فوق‌العاده‌ای برای عده زیادی از مردم به بار آورده. در انتهای این تمرین تصویر چک سفید معجزه‌آسایی رو در کانال برات قرار میدم که از بانک شکرگزاری کائناته و تو این چک رو در وجه خودت صادر میکنی. مبلغ پولی رو که دلت میخواد به دست بیاری همراه با اسم خودت و تاریخ روزی که داری این شکرگزاری رو انجام میدی انتخاب کن، چون وقتی بدونی پول رو در چه راهی خرج میکنی بیشتر احساس شکرگزاری خواهی داشت. پول وسیله‌ای برای رسیدن به اون چیزایی که میخوای، اما این نتیجه نهایی نیست. بنابراین اگر تو فقط در مورد پول فکر کنی، نمیتونی درست و حسابی احساس شکرگزاری کنی. وقتی مجسم کنی که واقعاً میخوای چه چیزایی داشته باشی یا چه کارهایی انجام بدی، به مراتب نسبت به موقعی که فقط بابت پول شکرگزار باشی بیشتر حال و هوای شکرگزاری رو احساس میکنی. تو میتونی تصویر چک خارق العاده رو از کانال برداری و برای خودت پرینت بگیری و کپی کنی. اگر دلت خواست و دوست داشتی میتونی از یه مبلغ کمتر روی اولین چک خارق العادت شروع کنی و بعد از اینکه مبلغ جزئی و کم رو دریافت کردی حالا مبلغ بیشتری روی چک‌های بعدی بنویسی. مزایای شروع کار با مبلغ جزئی تر در اینه که وقتی اونو به گونه‌ای معجزه‌آسا دریافت کنی میفهمی که این کار شدنیه و اعجاز شکرگزاری کار خودشو کرده و اون وقت شکرگزاری و لذتی که احساس میکنی دریافت مبالغ بیشتر رو برات تضمین میکنه. به محض اینکه چک خارق العاده رو نوشتی اونو در دست بگیر و در مورد کاری که با اون پول میخوای انجام بدی فکر کن. تصویرش رو به ذهنت بیار و مجسم کن که واقعا از این پول برای کاری که دلت میخواد انجام بدی استفاده میکنی و تا جایی که میتونی ذوق و شوق نشون بده و شکرگزاری کن. ممکنه که تو این پولو برای خرید یک جفت کفش نو، کامپیوتر یا تخت خواب جدید بخوای. بنابراین خودتو در فروشگاه در حال خرید هر چی که دلت میخواد مجسم کن. اگر دوست داری اینترنتی خرید کنی مجسم کن که محموله رو دریافت کردی. بنابراین برای دریافت اون چیزی که به صورت اینترنتی خریدی احساس شکرگزاری و هیجان داشته باش. این کار رو برای هر چیز دیگه‌ای میتونی انجام بدی. در روز 17 چک خارق العاده رو همراهت داشته باش یا اون رو در جایی بذار که مرتب چشمت به اون بیفته.
در روز 17 دست کم در 2 موقعیت در کل روز چک خارق العاده رو در دستت بگیر و خودتو مجسم کن که در واقع پول رو برای هر کاری که دلت میخواد خرج میکنی و تا جایی که میتونی حال و هوای شکرگزاری و ذوق و شوق رو احساس کن، طوری که انگار در واقع مشغول انجام اون هستی یا به دستت رسیده. اگر دلت بخواد میتونی در طول روز این کار رو بارها و بارها به دفعات بیشتری انجام بدی، نه فقط اون 2 بار. اما در پایان روز 17 هم چک خارق العاده رو سر جای خودش یا در جایی که مدام چشمت بهش بیفته بگذار که روزانه بتونی اونو ببینی. حتی میتونی چک خارق العاده رو روی آینه هایی که داری بچسبونی، فرق نمیکنه آینه دستشویی یا آینه میز توالت، یا حتی میتونی روی در یخچال بچسبونیش یا زیر یادداشت شکرگزاری یا در ماشینت یا کیف پولت یا هر جایی که مدام ببینیش. هر بار که چشمت به چک خارق العاده افتاد، طوری احساس کن انگار پول رو به دست آوردی و خدا رو شکر کن که انگار الان میتونی اون چیزی رو که دلت میخواد داشته باشی یا انجام بدی. وقتی پولی رو که در چک نوشتی دریافت کردی یا کالایی که میخواستی بابت اون پول خرج کنی از طریق دیگه‌ای به دستت رسید، چکی جدید برای کارای دیگه که واقعا دلت میخواد انجام بدی بنویس و جایگزین اون کن. تمرین چک خارق العاده رو تا هر زمانی از زندگیت که دلت خواست میتونی ادامه بدی. بسیار خوب دوست گلم، به انتهای موارد مرتبط با تمرین معجزه‌آسای شماره 17 یعنی چک خارق العاده رسیدی. 28 روز با شکرگزاری. روز 18 فهرست اعجازآمیز کارهای انجام دادنی. به راستی که وقتی دربارش فکر کنی میبینی شکرگزاری صمیمی‌ترین دوست توئه. همیشه حی و حاضر و همیشه قابل دسترسی برای کمک به تو. هرگز تو رو ناکام و سرخورده نمی‌کنه. هر قدر بیشتر به اون متکی باشی بیشتر به تو خدمت میکنه و زندگیت رو غنی‌تر میکنه. تمرین معجزه‌آسای روز 18 به تو نشون میده که چطور حتی بیشتر به شکرگزاری تکیه کنی تا کارهای بسیار معجزه‌آسایی برات اتفاق بیفته و برات انجام بده. هر روز مشکلاتی پیش پا افتاده تو زندگی سر بلند میکنه که باید چاره بشه. گاهی اگر ما ندونیم چطور وضعیت رو حل و فصل کنیم سراسیمه میشیم. امکان داره مسئله تو این باشه که برای انجام دادن کارهایی که لازم انجام بشه وقت کافی نداری و احساس درموندگی میکنی چون شبانه روز فقط 24 ساعت داره. یا مثلا احتمالش هست که به خاطر کار زیاد از پا در اومدی و دلت میخواد وقت آزاد بیشتری داشتی اما راه چاره اون رو پیدا نمی کنی. شاید هم تو خونه به بچه ها رسیدگی میکنی و از لحاظ جسمی و روحی فرسوده و بیرمق شدی اما توان مالی نداری تا از کسی کمک بگیری و زمانی رو به خودت اختصاص بدی. شاید هم با مسئله‌ای روبرو شدی که لازم سازماندهی بشه اما نمیدونی برای راستوریز کردن اون از چه روشی استفاده کنی. حتی ممکنه چیزی رو گم کردی و خیلی تلاش کردی تا پیداش کنی اما بخت با تو یار نبوده و پیدا نشده. شاید هم دلت میخواد پرستار بچه، آرایشگر، دندون پزشک یا پزشکی عالی پیدا کنی و علیرغم شدیدترین و بهترین تلاش هایی که انجام دادی هنوز نتونستی کسی رو که نیاز داری پیدا کنی. یا ممکنه تو در وضعیتی ناراحت کننده باشی چون کسی از تو تقاضا کرده کاری براش انجام بدی و تو نمیدونی چطور جوابشو بدی. یا ممکنه با کسی دچار نوعی اختلاف نظر و بگو مگو شدی و به جای اینکه قضیه حل و فصل بشه به نظر میرسه اوضاع داره روز به روز بدتر هم میشه. تمرین معجزه‌آسای روز 18 یعنی کارهای انجام دادنی در مورد مشکلات جزئی روزمره وقتی نمیدونی چه کنی و صرفاً دلت میخواد کاری برات انجام بشه به تو کمک میکنه. مطمئن باش خودت هم از نتیجهش مات و مبهوت خواهی شد. بعد از اینکه قدرت شگفت‌انگیز شکرگزاری رو با قانون جذب ترکیب کردی، افراد، شرایط و رویدادها باید برای هر کاری که دلت میخواد انجام بشه دوباره سازماندهی بشن. تو متوجه نمیشی که این اتفاق چطور میفته یا چطور کاری برات انجام میشه.
و این وظیفه تو هم نیست. وظیفه تو فقط اینه که بابت هر کاری که دلت میخواد الان برات انجام بشه طوری شکرگزاری کنی که انگار انجام شده و بعد بذاری که معجزه خودش رخ بده. روز 18 فهرستی کتبی از مهمترین کارهایی که دوست داری برات انجام بشه یا حل و فصل بشه تهیه کن و عنوان فهرست اعجازآمیز کارهای انجام دادنی رو روی اون بذار. تو میتونی کارهایی رو که وقت انجام اون رو نداری یا دلت نمیخواد انجامشون بدی همراه با تمام مشکلات فعلی از جزئی ترین مورد روزمره گرفته تا وضعیت‌های مهم و سخت زندگی در فهرستت بیاری. یادت باشه که هر حیطه و قسمتی از زندگیت رو که به حل و فصل نیاز داره و باید کاری برای اون انجام بشه کاملا مد نظر قرار بدی. وقتی تهیه فهرستت رو تموم کردی 3 مورد از روی اون انتخاب کن تا در روز 18 بر اونها تمرکز کنی و مجسم کن که هر بار یک فقره از اونها به گونه‌ای شگفت‌انگیز برات انجام شده. مجسم کن که تمام مردم و شرایط و رویدادها موجب شدن که این کار برای تو انجام بشه و الان انجام شده است. یعنی همه کارها صورت گرفته، منظم و حل و فصل شده و در عوض تو هم بابت انجام اونها فقط شکرگزاری بسیار زیادی میکنی. دست کم برای هر کدوم از اون 3 کار 1 دقیقه وقت صرف کن و بر این باور باش که انجام شده است و در عوض حال و هوای شکرگزاری زیاد رو احساس کن. در زمان دیگه‌ای میتونی همین تمرین رو برای بقیه کارهای فهرستت دنبال کنی، اما به هر حال در کارهایی که دلت میخواد در فهرست کارهای انجام دادنی عملی بشه قدرت فوق‌العاده‌ای نهفته است. یادت باشه که قانون جذب میگه هر چیزی مشابه خودش رو جذب میکنه و این به این معناست که وقتی تو برای راه حل‌ها خدا رو طوری شکر کنی که انگار عملی شدن، اون وقت اون چیزی رو که برای حل و فصل وضعیت خودت بهش نیاز داری جذب میکنی. تمرکز بر مشکلات زیادتری رو جذب میکنه. تو باید برای راه حل‌ها حکم آهن رو داشته باشی، نه اینکه جاذب مشکلات باشی. قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری برای استفاده در دسترس توئه. همیشه بوده، هست و خواهد بود. فقط باید خودتون رو کشف کنی و طرز استفادهش رو به خوبی یاد بگیری. بسیار خوب دوست عزیزم، موارد مرتبط با تمرین معجزه‌آسای شماره 18 یعنی فهرست معجزه‌آسای کارهای انجام دادنی هم به پایان رسید. یادت باشه که هر روز 10 موهبت یا نعمت الهی رو بنویسی و بابتشون شکرگزار باشی و هر شب پیش از خواب یادداشت شکرگزاری یا تسبیح شکرگزاریت رو دستت بگیری و بابت اتفاق یا اتفاقات خوبی که در طول روز برات افتاده خدا رو شکر کنی. تا فردا و تمرین معجزه‌آسای شماره 19 می سپارمت به آغوش عاشق پروردگار، عشق بازی ماه و چشمک زدن ستاره ها. دوستت دارم ماه باشی. 28 روز با شکرگزاری. روز 21 نتایج عالی. همه ما دلمون میخواد دست به هر کاری که میزنیم بازده و نتیجه خوبی داشته باشه. بارها شده که در دلت گفتی امیدوارم اوضاع بر وفق مراد باشه، یا امیدوارم که این مورد در نهایت خوب از آب در بیاد، یا به کلی شانس و اقبال نیاز دارم تا این اتفاق بیفته. تمام این افکار امیدواری به حاصل خوب یک وضعیته، اما زندگی تصادفی یا بر این اساس که دری به تخته بخوره رخ نمیده. قوانین کائنات به طور صحیح و حساب شده تا دقیق ترین حد ممکن عمل میکنن. در این مورد هیچ وقت تردید نکن. هیچ خلبانی آرزو نمیکنه که قوانین فیزیک در طول پرواز اون آدم به کارشون ادامه بدن، چون میدونه که قوانین فیزیک هرگز قصور و اشتباه نمیکنن. یا تو روزت رو با این آرزو شروع نمیکنی که قانون جاذبه تو رو روی زمین نگه داره تا در فضا شناور نشی. تو ایمان داری و مطمئنی که امکان نداره این اتفاق بیفته و قانون جاذبه به کارش ادامه نده. اگر خواستار نتیجه‌ای عالی در هر کاری که انجام میدی هستی، پس باید از قانونی استفاده کنی که نتایج رو رقم میزنه، یعنی قانون جذب.
این یعنی تو با استفاده از افکار و احساساتت نتایج عالی رو به سمت خودت جذب میکنی و شاکر بودن بابت نتیجه عالی یکی از ساده ترین روش ها برای انجام اون کاره. تمرین نتایج عالی یعنی شکرگزاری قبل از انجام کاری که دلت میخواد به خوبی انجام بشه. تو میتونی خدا رو بابت نتیجه عالی یک جلسه کاری، مصاحبه شغلی یا امتحان، یا برای نتیجه عالی و فوق‌العاده مسابقه‌ای ورزشی، تماسی تلفنی، جلب توجه یک دوست یا دیدن مادر شوهر یا مادر زنت شکر کنی. تو میتونی از بابت نتیجه عالی ورزش روزانه‌ات، معاینات پزشکی یا دندون پزشکی و هر چیز دیگه‌ای خدا رو شکر کنی. تو میتونی بابت بازده عالی یا نتیجه عالی عملکرد یک برقکار، لوله‌کش یا یک شخص فنی از هر صنفی که برای رفع عیب و ایرادی به خونه تو اومده، بابت بازده عالی گردش و تفریح خانوادگیت، گفتگو با فرزندت در مورد رفتارش یا گفتگوی صمیمانه با همسرت، خریدی که انجام میدی مثل هدیه تولد، حلقه نامزدی، لباس عروسی یا انتخاب تلفن همراه جدید یا قالی و پرده نو و بازسازی شرکت یا خونت خدا رو شکر کنی. تو میتونی برای هر چیزی که میخوای نتیجه خوبی داشته باشه و در نهایت به بهترین نحو شکل بگیره خدا رو شکر کنی. اگر این به تو کمک میکنه تا باور کنی قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری نتیجه عالی به بار میاره، میتونی با تکون دادن انگشتان دستت در هوا مجسم کنی که گرد معجزه‌آسای شکرگزاری و روی رویدادی که دلت میخواد بازده و نتیجه عالی داشته باشه میپاشی. زمان دیگه‌ای که از نتیجه عالی شکرگزاری استفاده میکنی وقتیه که در طول روز اتفاق پیش بینی نشده‌ای برات میفته. زمانی که ما با رویداد یا اتفاقی غیر منتظره مواجه میشیم، بیشتر مواقع ابتدا سراغ نتیجه گیری میریم و فوراً فکر میکنیم که اتفاق بدی پیش اومده. به طور مثال همین که به محل کارت میرسی به تو خبر میدن رئیست میخواد فوراً تو رو ببینه. گرایش به نتیجه گیری فوری و فکر این که مسئله‌ای پیش اومده باعث میشه طبق قانون جذب هر فکر و احساسی کنی به سمت خودت جذب بشه. بنابراین به جای نتیجه گیری فوری و فکر این که مبادا به درد سر افتاده باشی، از این فرصت استفاده کن و با شکرگزاری برای نتیجه عالی بذار که اعجاز اتفاق بیفته. اگر موقع رفتن به سر کار اتوبوس یا قطار رو از دست دادی یا از پرواز هواپیما جا موندی یا تأخیری پیش بینی نشده پیش اومد، به جای اینکه در دلت بگی چقدر بد شد، چه بدشانسم من، از بابت بازده و نتیجه عالی که میخوای برات اتفاق بیفته خدا رو شکر کن. به این ترتیب اعجاز رو به جنب و جوش وامی داری تا بازدهی عالی، نتیجه عالی رو نصیب تو کنه. اگر پدر یا مادر هستی و از تو تقاضایی شده مثلا برای جلسه نامنتظره‌ای به مدرسه فرزندت بری، به جای اینکه فکر کنی چه مشکلی پیش اومده، از بابت نتیجه عالی اون خدا رو شکر کن. بیشتر مواقع نتیجه عالی مورد تقاضات رو میبینی و با اون مواجه میشی. گاهی هم حتی خودت نمیدونی که چطور این اتفاق پیش بینی نشده به نفع تو تموم شده. زمانی که نتیجه عالی رو درخواست کنی و از ته دلت شکرگزاری برای اون رو احساس کنی، در واقع قانون جذب دقیق و حساب شده رو به کار میگیری و حتما نتیجه عالی در جایی یا در زمانی نصیب تو خواهد شد. این تضمین شده است. هر موقع متوجه شدی در این فکری که احتمال داره اتفاقی در زندگی تو بیفته یا حتی خیال کنی که روی مسئله‌ای کنترل نداری یا به این امید هستی که موضوعی ختم به خیر بشه، یادت باشه که در مورد قانون جذب هیچ نوع احتمال و تصادفی وجود نداره. هر فکر رو احساسی کنی همون رو نصیب خودت میکنی. شکرگزاری کمک میکنه تا از جذب اون چیزی که دوست نداری، یعنی پیامدهای ناخوشایندش، ایمن باشی و همین شکرگزاری تضمینیه برای اون چه دلت میخواد، یعنی نتایج عالی. وقتی از بابت نتایج عالی خدا رو شکر کنی، از قانون کائنات استفاده میکنی که این قانون خواسته ها و احتمالات رو به ایمان و یقین تغییر میده.
وقتی شکرگزاری روال زندگیت بشه، با آگاهی از اینکه اعجاز شکرگزاری نتیجه عالی ایجاد میکنه، به طور غیر عادی انجام هر کاری رو با شکرگزاری آغاز میکنی. هر چقدر بیشتر نتایج عالی رو تمرین کنی و اونو جزو عادات روزانت قرار بدی، نتایج عالی تری رو جذب زندگیت میکنی و کمتر و کمتر خودت رو در وضعیتی میبینی که دلت نمیخواد به اون صورت باشی. احساس نمیکنی که در مکانی عوضی و زمانی ناجور هستی و هر اتفاقی هم در زندگیت بیفته یقین محض داری، ایمان داری که نتیجه عالی خواهد بود. در آغاز روز 21 شکرگزاری 3 مورد مجزا رو که خواهان نتایجی عالی برای اونها هستی انتخاب کن. میتونی 3 موردی رو که فعلا در زندگیت مهم هستن انتخاب کنی. مثلا مصاحبه شغلی که بناست انجام بشه و تو استخدام بشی، یا تقاضای وام، یا امتحان، قرار ملاقات با پزشک یا هر چیز دیگه‌ای. همچنین تو میتونی از انتخاب 3 فعالیتی که طبیعتاً برات ملال‌آور و سخته شروع کنی، چون وقتی برای این فعالیت‌های کسل کننده اعجازی رخ بده، تو واقعاً متقاعد میشی که پیامد عالی رو جذب کردی. به عنوان مثال میتونی رانندگی به سمت محل کار، اتوکشی، رفتن به بانک، دنبال بچه ها رفتن یا پرداخت قبض ها رو انتخاب کنی. بستگی داره که کدوم اینها برات ملال‌آور باشه. اون وقت یک فهرست کتبی از 3 وضعیتی که برای نتایج عالی انتخاب کردی تهیه کن. یادت باشه که میتونی از قدرت اعجازآمیز شکرگزاری بهره بگیری و همینطور که در حال نوشتن هستی تصور کنی اون چه مینویسی رخ داده. یعنی بنویس خدایا تو را از بابت نتیجه عالی شکر میکنم و این قسمتی که خالی موند رو به اون چیزی اختصاص بده که دوست داری برات اتفاق بیفته. برای مرحله دوم این تمرین معجزه‌آسا 3 مورد پیش بینی نشده رو که در روز 21 برات پیش اومده انتخاب کن و از قدرت اعجازآمیز شکرگزاری برای نتایج عالی اونها بهره بگیر. میتونی این تمرین رو قبل از جواب دادن به 3 تلفن، یا قبل از باز کردن 3 ایمیل یا نامه، یا قبل از انجام هر کار پیش بینی نشده‌ای یا هر رویداد غافلگیر کننده‌ای که امروز رخ میده انجام بدی. این بخش از تمرین اونقدرها هم به وقایع پیش بینی نشده که انتخاب کردی مربوط نمیشه. در واقع تمرین شکرگزاری برای نتایج عالی روز در موارد غیر قابل پیش بینی جزئیه. هر وقت رویداد و اتفاقی پیش بینی نشده سر در آورد، اگر میتونی مدت کوتاهی چشماتو ببند و در ذهنت عبارتی که برات میگم رو بگو و احساسش کن. بگو خدایا تو را از بابت نتیجه 28 روز با شکرگزاری، روز 22 درست مقابل چشمانت. راندا برن، کارگردان فیلم راز یا همون سیکرت و کتاب معجزه شکرگزاری، میگه که 7 سال پیش که به راز و قدرت اعجازآمیز اون پی بردم، فهرستی از خواسته هام تهیه کردم. یک فهرست بلند بالا. در اون موقع به نظر نمی رسید که به هیچ وجه رویاهام به حقیقت بپیونده. به هر حال 10 خواسته عمدم رو که روی کاغذ نوشته بودم هر روز با خودم این ور اون ور می بردم. هر وقت فرصتی پیدا می کردم فهرست رو بیرون می آوردم و اونو مرور می کردم و برای هر کدومشون انگار که اونو دریافت کردم تا جایی که می تونستم خدا رو شکر می کردم. اولین خواستم و یعنی همونی که بیشتر از هر چیز دیگه‌ای می خواستم مرتب مد نظر داشتم و عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو چند بار در طول روز برای اون به زبون می آوردم و احساس می کردم که به اون خواسته رسیدم. تک تک آرزوهام به گونه‌ای معجزه‌آسا مقابل چشمانم ظاهر می شد. به محض اینکه دریافت آرزوهام رو حس می کردم اونو از روی فهرست خط می زدم و موقعی که خواسته جدیدی داشتم اونو به فهرستم اضافه می کردم. به طور مثال یکی از آرزوهای من از اون فهرست بلند بالا سفر به بورا بورا در نزدیکی تاهیتی بود. بعد از گذروندن یک هفته عالی در سفر، دقیقاً همون جایی که اونو در فهرستم آورده بودم، اتفاق عالی و فوق‌العاده‌ای برام افتاد. به این صورت که در راه بازگشت به کشورم هواپیما در خاک تاهیتی توقف کرد تا مسافرانی رو سوار کنه.
قبل از اون اتفاق هواپیما خالی بود، اما دقایقی بعد به دلیل کثرت مسافران بومی تاهیتی جای سوزن انداختن هم دیگه وجود نداشت. یک دفعه خنده، چهره‌های خندان و شادی محسوس منو احاطه کرد. همونطور که از اون مسافرت کوتاه با اون افراد دوست داشتنی لذت می‌بردم، فوراً علت شادی اونها در ذهنم مشخص شد. اونها شاکر بودن. یعنی اونها از این که زنده بودن، سوار هواپیما شده بودن، با هم دیگه بودن و برای مقصدی که میرفتن خدا رو شاکر بودن. اونها از بابت همه چیز خدا رو شکر میکردن. من میتونستم تو هواپیما کنارشون بمونم و دور تا دور دنیا رو با اونها سفر کنم. بودن با اونها احساس خیلی خوبی داشت و یک دفعه به ذهنم رسید که من به خواسته آخرم رسیدم. همون بورا بورا که آخرین خواستم در فهرست بلند بالای اصلیم بود و دلیل این که من سوار اون هواپیما بودم درست پیش روم بود، یعنی شکرگزاری. بنده این ماجرا رو به عنوان نمونه الهام بخش از طرف راندا برن با تو در میون گذاشتم، چون خواستت هر قدر هم که مهم باشه همون رو میتونی از طریق شکرگزاری دریافت کنی و حتی بیشتر از اون رو هم میتونی. شکرگزاری چنان شادی و لذتی به زندگیت میاره که هرگز در تمام زندگی و عمرت چنین چیزی رو احساس نکردی و این واقعاً ارزشمنده. خود من هم از زمانی که استفاده از شکرگزاری و قانون جذب شروع کردم تا به الان حدوداً 2 سال میگذره. درسته که هنوز به خواسته های نهاییم نرسیدم، اما دونه به دونه خواسته هام تحقق پیدا کردن. حالا نوبت توئه که با استفاده از قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری کاری کنی تا تمام خواسته هات پیش روت ظاهر بشن و اتفاق بیفتن. با آغاز روز 22 شکرگزاری فهرستی از 10 خواسته اصلیت رو که قبلا آماده کردی بردار. بعد از اون تک تک جملات و خواسته های فهرستت رو بخون و برای هر کدوم به مدت 1 دقیقه تصور کن که به خواستت دست پیدا کردی و جوری که انگار همین حالا به خواستت رسیدی تا جایی که میتونی حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. تا انتهای روز 22 فهرست خواسته هات رو همراه خودت داشته باش. حداقل در طول روز 22 در 2 موقعیت فهرستت رو بیرون بیار و همه اونها رو بخون و انگار که تک به تک اونها رو دریافت کردی تا جایی که میتونی شکرگزاری رو احساس کن. اگرم دلت میخواد که سریعتر به خواسته هات برسی، تأکید میکنم که از امروز به بعد فهرست خواسته هات رو در کیف پول یا کیفی که به همراه داری بذار و هر جایی که میری اون رو با خودت ببر. هر وقت فرصتی پیدا کردی اون رو از کیفت در بیار و همش رو بخون و برای تک تک اونها تا جایی که امکان داره حال و هوای شکرگزاری رو احساس کن. وقتی هر خواسته‌ای مقابل چشمت ظاهر شد و اتفاق افتاد، اونو از فهرستت خط بزن و یکی دیگه بهش اضافه کن. اگرم مثل من باشی، هر دفعه که خواسته ای رو از فهرستت خط میزنی، از شدت شادی چشمات پر از اشک میشه، چون اون چیزی که ناممکن به نظر میرسیده از طریق قدرت معجزه‌آسای شکرگزاری امکان پذیر شده. بسیار خوب دوست خوبم، مطالب مربوط به تمرین معجزه‌آسای شماره 22 یا روز 22 هم به پایان رسید. یادت باشه که هر روز 10 نعمت یا موهبت الهی رو که داشتی، داری یا میخوای داشته باشی در دفتر شکرگزاریت بنویسی و بابت تک تک اونها خدا رو شکر کنی. فراموش که نکردی. شب پیش از خواب یاد 28 روز با شکرگزاری. روز 23 هوای اعجاز آفرینی که تنفس می‌کنی. اگر چند سال پیش کسی به من میگفت باید بابت هوایی که تنفس میکنم خدا رو شکر کنم، خیال میکردم دیوونه است. اصلا برام قابل درک نبود که چرا باید کسی بابت هوایی که هر روز داره مدام تنفس میکنه و ساده این کار رو انجام میده خدا رو شکر کنه. اما همینطور که زندگیم به دلیل استفاده از شکرگزاری متحول میشد، مواردی که اونها رو امری مسلم فرض میکردم و دست کم میگرفتم برام اعجاز محض شدن. اون موقع بود که من خودم رو از نگرانی
نگرانی بابت مسائل جزئی دنیای کوچیکم و زندگی روزمرم بیرون آوردم، چشمام رو بهتر باز کردم و به تصویر بزرگتر و اعجاز کائنات توجه کردم. یعنی همونطور که نیوتن دانشمند و فیزیکدان بزرگ گفته، وقتی به منظومه شمسی توجه میکنم میبینم که فاصله زمین تا خورشید برای دریافت گرما و نور مناسب بسیار دقیق و درست است. این اتفاق تصادفی نیست. این گفته نیوتن باعث شد که من هم بیشتر به تصویر بزرگتر دنیا و کائنات نگاه کنم. به طور مثال وجود اتمسفر یا اتمسفر محافظ در اطراف ما و اینکه فراسوی اون، بالای اون، خارج از جو هوای اکسیژنی وجود نداره اتفاقی نیست، یا اینکه درخت‌ها اکسیژن پس میدن تا اتمسفر زمین ما به طور مداوم فراهم بشه هم اتفاقی نیست. همینطور محل استقرار منظومه شمسی در این جایی که هست اتفاقی نیست و اگر مکان اون جای دیگه‌ای در کهکشان بود به احتمال زیاد به دلیل تشعشعات کیهانی دمار از روزگارمون در می اومد. شاخص‌ها و نسبت‌های بسیاری وجود دارن تا زندگی روی کره زمین تثبیت بشه و همشون هم حساب شده و دقیقاً. تنظیم اونها به قدری حیاتیه که کوچکترین تغییری در هر کدوم از این شاخص‌ها و نسبت‌ها زندگی روی کره زمین رو ناممکن میکنه. باور این که همه این موارد اتفاقی باشن مشکل و حتی خنده آوره. اینطور به نظر میرسه که همه این موارد برای ما به گونه‌ای بی‌نقص طراحی و اجرا شدن، به طرز بی‌نقصی در جای خودشون قرار گرفتن و به شکل بی‌نقصی هماهنگن و کار میکنن. با درک این مطلب که تمامی این موارد بر حسب اتفاق نیست و حتی تمام عناصر میکروسکوپی هم که اطراف ما و روی زمین رو احاطه کردن برای محافظت از ما در هماهنگی و تعادل کامل به سر میبرن، در حال و هوای شکرگزاری برای زندگی غرق میشی، چون تمام اینها برای بقای تو و من و تمام انسانهای روی زمین دارن کارشون انجام میدن. هوای شگفت‌انگیزی که تو تنفس میکنی بر حسب تصادف به وجود نیومده یا حتی نمیتونه یک اتفاق خوب در طبیعت محسوب بشه. وقتی در مورد عظمت اون چیزی که در کائنات رخ داده تا ما اکسیژن و هوا داشته باشیم و بتونیم تنفس کنیم فکر کنیم، میفهمی که عمل دم و بازدم به مفهوم واقعی کلمه مبهوت کننده و فوق‌العاده است. ما مدام و به طور مرتب و پشت سر هم نفس میکشیم و هرگز به هیچ عنوان این حقیقت به ذهنمون خطور نکرده و نمیکنه که همیشه هوا برای تنفس ما وجود داره. به هر حال اکسیژن یکی از عناصر فراوان در بدن ماست و هنگامی که نفس میکشیم تک تک سلولهای بدنمون رو تغذیه میکنه تا بتونیم به حیات خودمون ادامه بدیم. آب و هوا ارزشمندترین موهبت‌های زندگی هستن، چون بدون اونها هیچ کدوم از ما نمیتونستیم بیش از چند دقیقه دووم بیاریم. وقتی برای اولین بار قدرت اعجازآفرین شکرگزاری رو شروع کردم، اونو برای بسیاری از موارد شخصی که دلم میخواست به کار بردم و خیلی هم مؤثر بود. اما وقتی شکرگزاری برای مواهب واقعی زندگی رو شروع کردم، اون وقت بود که به قدرت اساسی شکرگزاری پی بردم. هرچی بیشتر بابت غروب، درخت، دریا، شبنم روی چمن، زندگی خودم و مردم داخل این زندگی شکر کردم، تمام مادیاتی که در آرزوی اونها بودم مثل سیل برام جاری شد و حالا میدونم که چرا اینطور شده. دوست عزیزم، وقتی ما با تمام وجود بابت مواهب ارزشمند زندگی و طبیعت مثل هوای معجزه‌آسا و فوق‌العاده‌ای که تنفس می‌کنیم خدا رو شکر کنیم، به یکی از عمیق‌ترین سطوح شکرگزاری میرسیم. هر کس که به عمق شکرگزاری برسه وفور نعمت رو دریافت میکنه. در روز 23 کافیه لحظه‌ای دست نگهداری و به هوای مطبوعی که تنفس میکنی توجه کنی. 5 نفس آگاهانه بکش و هوایی رو که در بدنت جا به جا میشه و لذت بازدم رو احساس کن. در روز 23 5 بار عمل دم و بازدم رو انجام بده و هر بار که نفس میکشی عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت از بابت هوای معجزه آسایی که من تنفس میکنم رو 28 روز با شکر گذاری. روز 24 عصای خارق العاده.
تا به حال آرزو کردی عصای خارق العاده‌ای داشته باشی که فقط با تکون دادن اون میتونستی به عزیزانت کمک میکردی؟ خب تمرین شگفت‌انگیز روز 24 به تو نشون میده که چطور میتونی با استفاده از عصای خارق العاده واقعی زندگی به دیگران کمک کنی. وقتی تو مشتاقانه خواهان کمک به فرد دیگه‌ای باشی، قدرتی بی حد و حصر داری. اما وقتی این قدرت رو توأم با شکرگزاری هدایت کنی، در واقع صاحب عصای خارق العاده میشی که میتونه به مردمی که به اونها اهمیت میدی کمک کنه. حواست به هر جایی که معطوف باشه انرژی در همون جا جاری میشه و بنابراین وقتی انرژی شکرگزاری رو به سمت نیازهای فرد دیگه‌ای هدایت کنی، انرژی در همون جا جاری میشه و دقیقاً به همین دلیل بود که عیسی مسیح قبل از هر معجزه‌ای خدا رو شکر میکرد. شکرگزاری نامرئیه، اما وقتی نیروی انرژی واقعیت با انرژی خواستت جفت و جور بشه، درست عین داشتن عصای خارق العاده است. اگر عضوی از خانواده، دوست یا کسی که بهش اهمیت میدی فاقد سلامت جسمانی، از لحاظ مالی در مضیقه به سر میبره یا از شغلش ناراضیه یا حتی تحت فشار روانی قرار داره، از خاتمه ارتباطی قصه داره، اعتماد به نفسش رو از دست داده، از مشکل روحی رنج میبره یا تو زندگیش احساس بدبختی میکنه، میتونی با استفاده از نیروی نامرئی شکرگزاری به اون در زمینه تندرستی، ثروت و شادمانی کمک کنی. برای تکون دادن عصای خارق العادت به منظور سلامت فرد دیگه‌ای مجسم کن که اون فرد کاملا شفا پیدا کرده و عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت رو از ته دل در تجلیل از شنیدن این خبر که اون کاملا تندرستیش رو بازیافته و به دست آورده بگو. میتونی مجسم کنی که اون فرد خودش به تو زنگ زده تا خبر خوش تندرستیش رو بهت بده، یا حتی میتونی مجسم کنی که اون فرد حضوراً اومده پیشت و داره این خبر رو بهت میده. اون موقع واقعاً از صمیم دل و با تمام وجود واکنش خودت رو ببین و اونو احساس کن. وقتی تو از شنیدن خبر سلامت کامل یک فرد دیگه‌ای که دوستش داری کاملا حال و هوای شکرگزاری رو احساس کنی، تضمینی مبنی بر این که اون شکرگزاری که انجام میدی حتی الامکان اصیل و قدرتمنده. برای تکون دادن عصای خارق العادت به منظور کمک مالی به کسی که برات عزیزه، همین تمرین معجزه‌آسا رو دنبال کن و طوری خدا رو شکر کن که انگار همین حالا اون پول مورد نیازش رو به دست آورده. مجسم کن که ثروت و دارایی اون شخص کاملا به سمتش برگشته و کار تموم شده و تو با شنیدن خبر خوشی که الان دریافت کردی عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت رو به زبون میاری. اگر یکی از آشناهات دوران سختی رو سپری میکنه اما تو خبر نداری که به چه چیز به خصوصی نیاز داره، یا اگر اون شخص در بیشتر از یک زمینه در زندگیش محتاج کمکه، با این حساب میتونی همین تمرین معجزه‌آسا رو انجام بدی و با شکرگزاری برای خوشحالی اون شخص یا زندگی توأم با سلامت، ثروت و شادی اون عصای خارق العادت رو تکون بدی. روز 24 3 نفر رو که به اونها اهمیت میدی و فعلا به تندرستی، پول و یا شادی یا هر کدوم از اینها و یا حتی همه اینها نیازمند هستن انتخاب کن. اگر میتونی از هر کدومشون یک عکس داشته باش، اون عکس‌ها رو بیار و هنگام انجام تمرین عکس‌ها رو پیش روت قرار بده، جلوی صورتت، جلوی چشمات. بعد سراغ اولین نفر برو، عکسشو در دستت بگیر، چشماتو ببند و لحظه‌ای کوتاه مجسم کن که خبری خوش در مورد رفع نیاز اون در هر زمینه‌ای که نیازمند بوده شنیدی. یادت باشه تجسم دریافت خبر خوش خیلی راحت تره تا تجسم سلامت دوباره فرد بیمار، یا حتی تجسم فردی افسرده که دوباره شاد و سرحال شده، یا کسی که از لحاظ مالی در مضیقه بوده و دوباره درهای وفور فراوانی به روش باز شده. مطمئن باش که اگر خودت رو درگیر تجسم کنی،
هیجان شکرگزاری بیشتری رو احساس میکنی. چشمات رو باز کن و همچنان که عکس رو در دستت داری 3 مرتبه عبارت اعجاز آفرین خدایا شکرت رو از بابت تندرستی، ثروت، شادی یا هر چیزی که مورد نیاز اون شخصه بگو. مثلا خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت از بابت تندرستی، ثروت یا شادیه. و در انتها اسم اون فرد رو بنویس و به زبون بیار. وقتی کارت با نفر اول تموم شد سراغ نفر بعدی برو و همین مراحل رو دنبال کن تا با فرستادن سلامت، ثروت یا شادی برای هر 3 نفر تمرین عصای خارق العاده رو تموم کنی. یادت باشه که میتونی از این تمرین قدرتمند در حین پیاده روی یا دنبال کردن کارهای روزمره یا در برخورد با کسی که به گونه‌ای بارز و واضح فقدان شادی، سلامت و